خانم ها آقایان، با درود دوباره، امیدوارم خوب باشید و تندرست. در این بخش که وعده کرده بودیم میزبان صابخونه هستیم. خیلی عجیب شده داستان. صابخونه شما این دیگه. قربونت برم. خوش اومدی به برنامه خودت. داشتم الان این برنامه رو نگاه گوش می‌کردم با مناظره‌ای که تو بله. خبر خیلی برام جالب بود. فکر می‌کنم که ما بعد از این مناظره رو بیشتر بذاریم و مهمتر از همه به نظر من باید قبول کنیم که طرزهای فکرهای خیلی متفاوت دیگه‌ای هم هستن. بله. و باید اینا همه در جای خودشون اون فرصت رو داشته باشن که بتونن نظرشون رو بیان کنن و درصد ایران آینده‌ای که من امیدوارم بهش، ایران آینده‌ای که همه بتونن توش سهمی داشته باشن، بتونن حرفشون راحت بزنن و که بتونیم به اون جایی که باید برسیم. بله واقعا. و اگر هم یک سری حرفا شنیده نشه، یک بخشی از جامعه رو بخوایم کنار بذاریم، باز دوباره به اون اصلی که سرش همه دارن میجنگن، خود اون بی‌اعتنا بودیم. فرصت برابر برای همه و آزادی بیان. بله درسته. و الانم واقعا این بعضی از این دعواها وقتی فکر می‌کنی یه ذره پوینتلس، بیهوده است. بله. برای اینکه خب ما اینجا نشستیم میگم من راست میگم، تو میگی من درست میگم، من بیشتر طرفدار دارم، تو میگی تو بیشتر طرفدار داری. و خب تا نریم برنگردیم تو اون صندوق رو نذاریم، تا نتونیم درست همه سر جای خودمون بتونیم کمپین کنیم، بتونیم صحبت کنیم، بتونیم مناظره بکنیم و بتونیم نقشه هامون رو بدیم جلو. یعنی بگیم من برنامه من چیه، برنامه شما چیه، که بعد مردم روی اون بتونن تصمیم بگیرن. در بخشای گوناگون آموزش در الان مثلا دعوا سر مثلا چیه، چه فایده‌ای داره، چه به کجا میرسیم با این دعوای مثلا نمیدونم. من بیشترم یا تو بیشتری، خب چجوری میشه این حساب کرد؟ واقعا یه جوری هم شده دعوای جوری داره میشه که انگار جمهوری اسلامی الان رفته کلا. الان فقط داریم دنبال جایگزین میگردیم. دقیقاً. و فکر میکنم اون خیلی میتونه ضد داستان باشه. بله. میتونه عقبمون بندازه. بله. و الان مثلا بعضی وقتا من حس میکنم که اصلا جای انتقاد وجود نداره از هیچ چی و هیچ کسی. و اون خیلی خطرناکه که الان نتونه کسی انتقاد بکنه. بله. تو هیچ زمینه‌ای. بله دیگه. تو همین تو کلا دارم میگم. حالا چه انتقاد از تلویزیونه، چه انتقاد از شخص سیاسی، حزب سیاسی، طرز تفکر سیاسی. از ما که راحت انتقاد میکنن آقا. خب ما که اون صف اولیم برای انتقاد. ما هر کاری بکنیم یه عده هستن که دوستان انتقاد کنن. دشمن اون یکی هم میاد از ما انتقاد میکنه. همه یه سری هم که دوست بودن قبلا میان انتقاد میکنن. ما پخش میکنیم میگن چرا پخش کردی؟ پخش نمیکنیم میگن مگه نبودی که بخوای پخش کنی؟ خلاصه ما دیوارمون کوتاه. واقعا هیچ کی دیوارش از ما کوتاه‌تر نیست فکر کنم. واقعا. خیلی خوش اومدین. 2 ماه پیش بود تقریبا آقا آخرین بار با هم دیگه صحبت کردیم و شما وعده کردید به زودی برمیگردید و در رابطه با آینده من و تو با هم صحبت میکنیم. الان 2 ماه گذشته، 8 هفته گذشته. در درازای این زمانی که گذشت چقدر من و تو پایدارتر و ماندگارتر شده؟ چقدر امید به موندگاریش بیشتر شده؟ والا واقعیتش اینه که واقعا زیاد فرق نکرده. یعنی من حالا شاید همین بعد اینا بدونن که ما اول سپتامبر با هم یه میتینگ بزرگ داشتیم و تصمیم از این بود که سپتامبر آخرین ماه پخش من تو باشه. من اینو نگفته بودم به بچه شما، خود نخستین بار داری میگی. واقعیت این بود که ادامه دادن اینجوری یه مقدار سخته، یه مقدار که نه خیلی سخته. و اینی که شما حمایت رو نمیگیرین از کسایی که باید بگیرین، یعنی از ایرانیایی که در خارج هستن که بتونن کمک کنن، که بتونن ایرانیای داخل کشور بهره ببرن از این کاری که ما داریم میکنیم. و به قول معروف nothing is getting easier. تو داری فوتبال تماشا می‌کنی؟ نه من چون میدونم اونجا حواست به بازی فوتبال بود گفتم حالا شاید. نه من الان کانال یوتیوب چت بچه‌ها رو باز کردم که کامنتاشون رو بتونم بخونم و نظراتشون رو تو برنامه بگنجونیم. آقا آبرو آدمو میاره. در صورت واقعا هم این یه آمادگی همه جوره بود برای بستن تلویزیون از ماه سپتامبر. ولی خب وقتی که با شما صحبت کردم نظر همه تک تکتون این بود که خب اگه ما بستشیم حرف مردم چی میشه؟ کارمون چی؟ راهی که اومدیم چی؟ حرف مردم چی؟ این اعتمادی که بهمون شده چی؟ این رابطه‌ای که برقرار شده چی؟ مهمتر اون صدای مردم ایرانی که من فکر می‌کنم فقط از این تلفن، از این تلویزیون، از این تریبیون داره پخش میشه. جاهای دیگه که خب اجاره‌ای شدن الان، همینطور که میدونیم یه سری جاها که بسته شدن، جاهایی هم که الان وجود دارن
بستگی داره دیگه، بستگی داره که باید از کدوم ور میاد. یا سیاست گذاریاشون چطور دگرگون میشه؟ خب اونا هم حرفشون عوض اون شه. ربط داره به بله. یه چیز، اونم منبع درآمده دیگه. بله. من خوشحالم که بگم توی این همه سال ما یه جا وایستادیم، همیشه هم همونجا وایستاده بودیم قبل از اینکه اصلا کسی یاد این موضوع باشه. ولی خب الان دوستانی هستن دیگه، چه سایت ها یا تلویزیون ها. البته فکر می‌کنم از تلویزیون ها خب تعدادشون خیلی کمتر شده. بله. هنوز البته یه سری از تلویزیون های قدیمی هستن، مثل تلویزیون پارس، مثل تلویزیون آقای همایون، که خب اونا هم دارن مشغولن، دارن فعالیتشون رو میکنن. بله، تلاششون رو دارن میکنن. بله. وایس آف امریکا خب فکر میکنم خیلی محدود شده، رادیو فردام همینطور، و دیگه بقیه هم که خب گفتم کجا قرار دارن. ولی ما بیشتر که فکر کردیم با خود شماها البته این بود که چجوری بمونیم. بله. در صورت کار سخته، ولی من خودم هم باور دارم مثل خود شما و مرجانم همینطور که مردم باید صداشون باشه. تلویزیون من و تو بود از روز اول و این مردم بودن که ما رو رسوندن به اینجا، این برند و این برند کردن که هنوز امروز مردم به یه دید خوب نگاه میکنن این برند رو. و ما یه مسئولیتی هنوز داریم، نمیتونیم پشتمون رو بکنیم به ایران و اتفاقایی که داره میفته، چه در داخل و چه در خارج. بله. من فکر میکنم امروز مردم ایران بزرگترین چالش ها در پیش روشون هست. هیچ موقع توی این چند سالی که من در سال از نظر تلویزیون اینجا، تلویزیون آزادی، من اینقدر خطر ایران نمیدیدم که اینقدر خطر تهدیدش کنه. تو از چه نظر میگین آقا؟ از نظر سرخوردگی مردم میگی، تهدیدات خارجی میگی؟ همه چی، داخل، خارج، اقتصادی، فیک نیوز، چیزهای خطرناکی که داره اتفاق میفته. ولی باید واقعا همه هوشمند باشن. یعنی باید شما همه چی رو با دقت نگاه کنید. بله. ویدیویی که میذارن جلوتون با دقت نگاه کنید. این ویدیو رو کی گذاشته؟ چرا گذاشته؟ چرا امروز؟ چرا الان؟ چرا الان این ویدیو رو من دارم میبینم؟ یهو از 10 تا که اکانت مختلف دارم اینو میبینم. این همه جای سواله. بله. به خاطر اینکه باید هوشمند باشیم امروز. دشمن زیاده. دشمن فقط دشمنی که در مرز جمهوری اسلامی نیست، دشمن در خارج هم هست. رقابت در خارج هست، سر حالا چی من نمیدونم. در اصل باید مردم هوشیار باشن. و تو این صحبتایی که با هم دیگه میکردیم، من و مرجان دوباره نشستیم فکر کنیم که خب چیا رو دیگه میتونیم از چی بزنیم، از چی کم بکنیم که برای کاهش هزینه ها. برای کاهش هزینه ها که بتونیم این راه ادامه بدیم. در صورت تا یه حدی میتونی کم کنی دیگه، بعد از یه مدت دیگه it's not possible. So اولین کاری که تصمیم گرفتیم بکنیم که کانال SD ستلایتمون رو به کل قطع بکنیم که اونجا پول سیو بکنیم و فقط همون کانال HD رو داشته باشیم. یه سری دیگه خرجای دیگر رو کم کردیم و بعد ببینیم که با اونا میتونیم چجوری اینجا رو پیش ببریم. یه سری طرز روند کار جدیده که میخوایم ایمپلمنت بکنیم. بله. که ببینیم اونا چجوری جواب میده. در هر صورت تصمیم گرفتیم که باز ادامه بدیم. هنوز را واقعا سخته. من اینو نمیدونم چجوری بگم که دوستان باور کنن. من هنوز دارم ایمیل میگیرم یا تو دایرکت میگیرم که برنامه شادی درست کنین، برنامه خوب درست کنین. اصلا کسی اینو متوجه نمیشه. یکی شرایط ایران و امروز برنامه فان میخواین، برنامه شاد میخواین، خب هست، برین خب جای دیگه ببینین. ما نه روحیه‌شو امروز داریم به نظر من، نه به نظر من الان موقعشه و پولش هم وجود نداره. بله. کی میخواد پول این برنامه ها رو بده که حالا چه در ایران چه در خارج مردم بتونن بشن تماشا کنن؟ ما برنامه بفرمایید شامی که درست کردیم در LA بله. هنوز اونا بریک ایون نشده.
یعنی پول خودشو در نمیاره. برای همون الان هم خود داریم میبینیم دیگه توی مارکت یه سری دیگه برنامه‌هایی داره میاد مثل عشق ابدی. بله. که در صورت کار جالبی انجام دادن، کار خلاقانه‌ای بود توی مارکت ایرانی، پلتفرم درستی انتخاب کردن براش و دارن پول خوبی هم دارن در میارن. ولی خب اون کار من نیست دیگه. امروز نه. فکر می‌کنم ما کارمون امروز یه چیز دیگه است و اینی که ما بتونیم صدای مردم باشیم، با مردم باشیم، پا به پای مردم باشیم و نذاریم تا جایی که میتونیم، تا جایی که زورمون میرسه، تا جایی که خب با ما همیاری میکنن، چه مردم، چه دوستان، چه همه، بتونیم این موضوع رو نگه داریم. فکر میکنم دیگه ما امتحانات خودمون رو دادیم. بعضی وقتا میبینم مثلا میگن من و تو سپاهیه، نمیدونم من و تو مال جمهوری اسلامیه، من و تو رو فهمیدیم آیت الله من و تو، مثلا چیزای جدید. یعنی برای من مسخره است. یعنی باید با خودت واقعا فکر کنی که کی این حرفو میتونه بزنه وقتی یه کارنامه‌ای وجود داره. بله. خب و در صورت تصمیم گرفتیم که ادامه بدیم. این ادامه واقعا سخته برای بچه‌ها، خیلی سخته. الان بیشتر از 9 ماهه ما 9 ماهی که روی ایر هستیم، رو پخش آزمایشی 9 ماه دیگه، مثل کنسرت خدافظی ابی شده آقا. میگه من دیگه میرم ولی هنوز کنسرت میذاره ما. و واقعا با کمال پررویی موندیم. یعنی اگه امروز از من میپرسید که چه جوری موندی، برام سخته که بگم. یعنی خیلی اینو جاگل کردن، که جابجا کردن و سبک سنگین کردن و الانم آسون نیست برای بچه‌ها، آسون نیست. باز یه ترانزیشن دیگه است. ما از یه چیزی دوباره رفتیم به یه چیزی، حالا الان داریم به یه چیز دیگه بعد پوست بندازیم. این برای بچه‌ها سخته، ولی بچه‌ها هنوز موندن. این خانواده‌ای که با ما این 9 ماه بوده، تقریبا هم داریم میشه 2 سال از موقعی که ما منطور رو بستیم. بله. ژانویه. و ما تونستیم یه جوری این رو ادامه بدیم با این خانواده. اتفاقا یکی از بچه‌ها داشت میپرسید که خب مثلا خب وضع چجوری میشه، ما بعضیامون میریم میمونیم. من گفتم نه، همه با هم هستیم تا اون آخرش. یا آخرش دیگه میگیم از الان هیچ کدوممون نمیتونیم، یا ادامه میدیم، ولی هیچ کسی این وسط تنها نمیذاریم. و اینو واقعا باور دارم بهش. و اگرم تصمیم بگیریم که بعد دیگه ادامهش دیگه قابل چیز نیست، خب همه با هم میبندیم همونجوری که قبلی انجام دادیم. در اصل نمیدونم چجوری به دوستان بگم که چقدر سخته، ولی خب دیگه همه سعی خودمون رو داریم میکنیم. تا یه حدی هم هست که هی بخوایم بگیم بیاین جوین کنین، بیاین فیلمای ما رو باکس، کانال ما رو باکس غیر قانونی تماشا نکنین، چون اینطوری نیستش که مثلا من کمتر پول دارم که برم بیرون خرج کنم. ما کمتر میتونیم باشیم برای مردم ایران. ما کمتر میتونیم کار خوب برای مردم ایران ارائه بدیم. عمر من و تو کوتاه میشه. و الان برین نگاه کنین دور و بر و ببینین عملکرد بقیه چی بوده این یه مدت. و خیلی مشخصه دیگه. ما دیدیم از همین کمپین آخری که بله سیاه جامه به سوی روشنی می رویم، شما امروز تنته، من تنمه، و دیدیم که ما تنها تلویزیونی بودیم که از این جوونا حمایت کردیم. بله. اینو پخشش کردیم. BBC فارسی که اصلا من نمیدونم، فکر نمی کنم شما خیالت راحت باشه هیچ پوششی نداره. شبکه‌های دیگه هم به همین شبکه‌های دیگه هم نه. هیچ کسی اون داستان اصلا منشن نکرد. اکسپرت ها و کارشناسایی که تو تلویزیون خود ما میان هیچ اشاره‌ای نکردن به داستان. خیلی یه سری دوستان گفتن خودجوش این اتفاق افتاد. خب بله دیگه، حالا یا خودجوشه یا ندیدن یا سرشون شلوغه، چون معمولا اینم یه جست ایرانیه دیگه که مثلا میگه شما من که اصلا وقت نمی‌کنم حالا همه چی نگاه میکنن ولی هیچ کی وقت نداره. نمیدونم کی دیگه داره کیو نگاه میکنه. در اصل یه وضعیت بدی در خارج داره پیش میاد. البته یه چیزی هم ببخشید میونه صحبتتون بگم، این نسل جوان و بچه‌ها هم به ما اطمینان کردن، فراخونشون رو دادن، به هیچ کانال دیگه‌ای ندادن. خب امیدوارم که ما لدنشون نکنیم و ما بتونیم تا جایی که میتونیم بهشون توش همیاری کنیم، کمک کنیم و اون چیزی که باید رو انجام بدیم، نه بیشتر نه کمتر. نه بیایم بگیم
انقدر بوده، نه بیایم میگیم انقدر بوده. میدونی اون چیزی که واقعا بوده رو بیایم همون اونو به اون واقعیت باشیم. برعکس جای دیگه که خب ما دیدیم که چیزها رو بزرگ میکنن، تیت زیاد میزنن، خبر فوری زیاد میزنن، نمیدونم ویدیو درست میکنن، بعد صداشو عوض میکنن، تار زیاد میکنن که اصلا شما نمیدونی این که اینجا تکون میخوره چیه، کجاییه، شاید مال آمریکای جنوبیه، شاید مال هندوستان، شاید مال نپال، فیلم معلوم نیست. و صداگذاری که الان داره میشه روی توییتر خیلی برای من جالبه و من همیشه پای حرف خودم هستم که بعد اون چیزی که واقعیت داره اتفاق میفته رو مردم ببینن. ما این چالش رو داشتیم زمان خیز 401 هم داشتیم راجع به تار کردن تصاویر که ما این کار رو انجام ندادیم. گفتیم ما اینی که میگی این خیلی مهمه. ما موقعی که ما اگه فیلمی احتیاج به تار شدن داشته باشه یا اصلا نشون نمیدیم، بیشتر موقع نشون نمیدیم. یعنی اگه فیلمی که توش خون هستش، کتک زدن کسی هست، یعنی یه چیزی هستش که قابل پخش نیست، ما اون رو نشون نمیدیم. بله. یا فیلمایی که میتونه یک نفر رو یک جرمی رو به گردنش ثابت کنه و گرفتارش کنه، اونم نشون نمیدیم ما. ولی در اصل چیزای دیگه که داره اتفاق میفته بعد همه ببینن، باید شهامت رو دید. من باورم به اینه. حالا میخوان بیان رو تیکه تیکه بکنن، هر جور دوست دارن بذارن و هر جورم دوست دارن، هم حق دارن. کسایی که هم عقیده با این نیستن خب بیان اینو نقدش کنن، این هیچ اشکالی نداره، من اصلا باش مسئله ندارم، بیان نقدش بکنن و خب برن جایی که تار هست و دمشو کنن. بله. چرا داریم ما ادامه میدیم واقعا با تمام این ناملایمات، نامهربانی ها، خنجرهایی که دیگه کمر من و تو جا نداره دیگه، واقعا پر شده، خوردیم؟ چرا واقعا؟ خب دو تا دلیله. یکی از دلایل خیلی بزرگش خود شما هستی. من وقتی صبح میام فکر میکنم الان اولین آدم من میام سر کار، میبینم 2 نفر دیگه نشستن 7 روز هفته، 6 روز هفته. یعنی من با خودم فکر میکنم چطور من میتونم بگم نه وقتی شما دارین انقدر مایه میذارین. بعضی از بچه‌ها 3 ساعت طول میکشه صبح برسن سر کار، 3 ساعت. بله. و الان تو این موقعیت فقط دارن پول ترافلشون، رفت آمدشون رو میگیرن. شما فکر کنین 3 ساعت بیا، 3 ساعت برو، بعد بیا بشین 2 ساعت حرف بزن روی میکروفون. برای چی؟ برای فیم، برای مشهور شدن، برای حقوق آنچنانی. مثل جاهایی که خب من میدونم دیگه، دوست عزیزی حقوق خیلی بالا بهش دادن، عمر از من خداحافظی کرد و من دارم میرم. بله. چون حقوق خیلی بالاتره. خب خیلی این تصمیم‌ها رو میتونم بگیرم. مطمئناً برای هممون بیرون از اینجا کار هست که بیشتر هم میتونیم هممون. بله. هیچ کی اینجا نمیمونه مطمئناً. ولی خب واسه اون یکیشونه و دلیل دیگه‌ش هم مردم تو ایرانن. من واقعا خودم همیشه میشینم وقتی این موقعی که تلفن میکنن و صدای مردم رو گوش میکنم، همون دلیلش اونان که هنوزم اینجا هستن. چون هیچ کاری که ما داریم الان میکنیم آسون نیست. ما از اول کار آسون انجام ندادیم آقا. خب حالا اون موقع باز یه جوری تربیت شدیم، اون موقع باز میدونی فرق میکرد، اصلا محیط فرق میکرد. بله. اصلا پروداکشن ها فرق میکرد، اصلا همه چی فضا فرق میکرد. یه تلویزیون بود، یه تلویزیون با چالش ها و مشکلایی که تلویزیون داره. امروز ما چی واقعا نمیدونم الان. اتفاقا دوست دارم از مردم که از بیننده‌های عزیز که زنگ میزنن بپرسیم ما چی هستیم، ما رو چی میبینن. چون من میدونم که ما تلویزیون دیگه نیستیم. نه. چون من کار تلویزیون الان نمیکنم. من با شما موافقم. ما از صبح اینجا بحث اینه اونه، دفتر بالاست، دعوای توییتر، نمیدونم تو ایران اینطوری شده، این الان داره اون کار رو میکنه، اونجوری داره میشه، اعدام ها، تحریم هاست، جنگ، همش جنگ. واقعا اصلا دوباره جنگ دوم در پیش ممکنه باشه. یعنی هر روز ما اون مسائل رو داریم، غیر از مسائل دیگه حالا که ربط داره به اتفاقایی که حالا سر ما گردن ما چیز میشه. در صورت من واقعا نمیدونم. من با برادرم صحبت میکردم، همه این داشتن میرسیم، گفتم اینجوری. گفت خب دست خودت داری این چه دلداری داری. آره گفت تصمیم خودت. خب یعنی تو این رو انتخاب کردی. خب واقعا همین. آقای ظریف چی گفت؟
گفت ما مردم ایران انتخاب کردن که اینجوری زندگی کنن. حالا ما هم یه جوری انتخاب کردیم که این راهو ادامه بدیم و 9 ماه آزمایشی باشیم. آره 9 ماه آزمایشی باشیم و این مشکلات هم همش باهاش دست و پنجه گرم کنیم. البته اینم ناگفته نمونه، اون دوستانی که کنار ما ایستادن، حمایتمون کردن و تو این 9 ماه تلاش کردن چراغ من و تو روشن بمونه، بله جای قدردانی داره. اصلا دلگرمی بوده برای ما. اگر هم امروز هستیم هنوز دوستانی هستن که دارن هر ماه کمک میکنن. بله. یعنی اون یادمون نباید بره. بله. من اینجوری نیست که هیچ کی الان به ما کمک نمیکنه. من فکر میکنم هیچ تلویزیون دیگه ای نمیتونست اونقدری که ما تونستیم ممبر جمع کنیم، اونقدری که ما تونستیم پول جمع بکنیم از پولی که ممبرها میدن، فکر نمیکنم تلویزیون دیگه ای میتونست این کار رو انجام بده. ولی خب به اندازه کافی نیست. بله. به اندازه کافی که شما بتونی این کار رو درست انجام بدی نیست. بله. می‌دونی؟ ما همیشه کارهای تلویزیونیمون رو با برنامه‌ریزی‌های میان مدت و بلند مدت انجام دادیم. 6 ماه و یه ساله. الان نمیتونیم این کارو انجام بدیم. نه اصلا ما روز به روز داریم. ما اصلا خب پروداکشن نداریم. بله. ما الان فقط پادکست داریم. شما هر پروداکشنی که بخوای بکنی، اولین سوال من اینه که خب این میتونه چند تا بیننده داشته باشه؟ کاری نداره، ما تو ایران هموطنا خب میتونن ببینن برنامه رو. ولی اگه من بخوام اینجا پروداکشن انجام بدم 50,000 پوند باشه، خب این 50,000 پوند از کجا باید بیاد؟ دقیقاً همیهنای بیننده باید بدن دیگه. یا از میگیم که اوکی ما اینقدر داریم از ممبرشیپ پول میگیریم از یوتیوب و از حالا کمکایی که دونیشن هایی که میشه اینقدر میمونه که ما با این اینقدر میخوایم برنامه تولید کنیم. خب ما الان اون چیزی که احتیاج داریم که همینو داشته باشیم ما در نمیاریم. نداریم. ما ماهیانه کم هم میاریم. بله دیگه چی برسه که به اون بالا برسیم. و یه نفری هست از جیب خودش ماهیانه. بله خب همون و شما حساب بکنید وقتی که ما شروع کردیم اون دوستی که به ما کمک کرد دیگه الان خب هر چقدر که ما کم میاریم از اون پول داره همه کم میشه. بله. در اصل این at some point نمیمونه. حالا میگم من اینو میگم بس ما دیگه داریم ادامه میدیم برای همه ممکنه سوال براشون باشه ولی شما درست گفتین و من دوست دارم تایید بکنم به عنوان یک کارمند و شاهد که ما با پررویی موندیم و با هر آنچه که داشتیم اومدیم. آقا 15 سال یه مسیر، یه سفری رو با هم آغاز کردیم. من، شما و این بیننده ها. در درازای این سفر 15 ساله اون جایی که خیلی برات سخت بود و خودتو خیلی تنها دیدی کجا بود؟ کی بود؟ میدونم من اون پشت بدی جوابی دادم ولی اکچولی راجعش فکر کردم. من خیلی شانس آوردم که هیچ وقت تنها نبودم. چون هم مرجان هست، هم شما بودین، هم خانواده‌ام بوده و مهمتر اون خانواده من و تویی که هنوزم ما رو بالا نگه داشته. یعنی اگر به خاطر اون بیننده هایی که همین الان دارن هنوز کمک میکنن، من میگم اینا کافی نیست ولی خب اگر اونا نبودن ما امروز نبودیم. بله. واسه همین من فکر نمی کنم ما تنهاییم. ما خیلی شانس داریم که این خانواده رو تونستیم تشکیل بدیم و امیدوارم که این خانواده بتونه بزرگتر بشه. ولی راستشو بخواین من، شما، بچه ها، همکارامون، شبکه من و تو و این بینندهایی که دارن ما رو حمایت میکنن هممون رو هم دیگه بذاریم یه گروه تشکیل میدیم که خیلی تنهاست. نه؟ نمیدونم یعنی یه سری همفکران و دوستان، کسایی که دغدغه میهن رو دارن، دغدغه آینده ایران رو دارن، وایستادن صفر دارن کار میکنن. یه سری دوستان که باور این بچه‌ها باور دارن حمایت میکنن و فقط ماییم. ولی خب همون میتونه کافی باشه. میتونه کافی باشه. اون دوستمون که اون روز میگفتش که 10% بیشتر از جامعه احتیاج نیست که کاری بتونه انجام بده. بله. درصد آقای امیری میگفتن، مهدی امیری. مهدی جان. ولی من واقعا چیز ندارم. فکر میکنم باز لاکی هستیم که این گروه رو داریم، حالا هر چقدر کوچیک است یا هر چقدر بزرگ. واقعا من خودم سورپرایز شدم با این کمپینی که در داخل اتفاق افتاد و این هماهنگی که تونستیم درصد انجام شد به طریق این اطلاع رسانی که شد و فکر نمی کردم اینقدر پاسخ مثبت بگیر از هم میهنا.
خود جوونا هم خیلی بچه‌ای که فراخوان‌ها رو میدن بیانیه رو میدن اون خودشون هم واقعا سورپرایز شدن و اصلا اشک شوق دارن. خوشحالم که میتونیم امروز توی همچین جایگاهی باشیم که بتونیم کمک رو انجام بدیم. بله. آقا چقدر برای شما مهمه که من و تو یک تلویزیون سرگرمی و پربیننده باشه یا یک رسانه تاثیرگذار و جریان‌ساز؟ خب فکر کنم جوابش رو تقریبا دادم دیگه. فکر میکنم سرگرمی برای من و بیشتر بچه‌ای که اینجا دیگه همه نه، چون برای اونایی که نبود رفتن. فکر کنم سرگرمی دیگه برای ما گذشته. ولی خب همون مخاطبی که ما رو دنبال کرده امروز میگه برنامه سرگرمیت کو؟ درسته، اتفاق همون دیگه میگن مثلا خب من برنامه سرگرمی هم ما میخوایم، منم میگم من هم دوست داشتم اگه میتونستم اونو به شما بدم، ولی الان نه شرایط مالیش وجود داره نه شرایط ذهنیش وجود داره نه انرژیش هست. نه انرژیش هست. برای همون خب میتونه آدم بره سرگرمیشو یه جا نگاه کنه، سریالشو یه جا نگاه کنه، خبرش از یه جا بگیره، مناظرش از یه جا بگیره، مستندش از یه جا بگیره. من فکر میکنم دیگه اون روزی که شما یه کانال تلویزیونی رو باز بکنی از صبح تا شب اون تلویزیون ببینید فکر میکنم تموم شده. برای هممون تموم. دیگه خیلی گزیده تماشا میکنن از هر جا یک چیزی. دقیقاً. و الان خیلی هم خب تو یوتیوب الان من واقعا اگر ایران مشکل فیلترینگ رو نداشت من فکر نمی‌کنم کسی ساتلایت هم نگاه می‌کرد. یعنی همه از روی یوتیوب اون برنامه‌ای که دوست داشتن رو دنبال می‌کردن به دلخواه خودشون، به کنترل خودشون، موقعی که می‌خواستن دیگه. ما یک زمانی اومدیم شبکه من و تو راه اندازی کردیم با اون سر و صدا، با اون رنگ، با اون نور، با اون برنامه‌ها، با اون سرگرمی‌ها که خیلی از نگاه هم میهن رو به ویژه نسل جوان رو جلب کرد به خودش. الان پس از 15 سال فکر میکنی این نسلی که داره در ایران زندگی میکنه و فراخوان میده و داره سعی میکنه دیگه تماشاچی نباشه، خودش تاثیرگذار و بازیگر باشه، همون ارتباط نسل اول رو با ما برقرار کرده؟ نه فکر میکنم خیلی فرق میکنه الان. از چه نظر؟ خب برای اینکه اونی که امروز داره میاد پلوما از اولش با یه دید دیگه ای داره میاد. اون موقع خب ببین تو بزرگ شدی با من و تو خودش دیولپ شد به اون چیزی که من و تو با هم مستند درست نمیکرد از روز اول. بله. من و تو برنامه سالومه اصلا برنامه پولیتیک و ستایر نبود، برنامه سیاسی نبود. بله. این همش اِوولو شد از چیزی که ما از خود مردم میگرفتیم. ولی یعنی ما توی مستندم هم اون برنامه‌ای که کسر از من درست کرد اون موقع قدیم قبل از برنامه اینا رو همه توضیح دادم که اینجوری نبود که ما از روز اول یه فکری داشته باشیم که سیاست رو وارد داستان میکنیم. نه، این هرچی که خب دغدغه‌های مردم بیشتر میشد. مثلا سالومه من یادم میاد تو برنامه سریتو زرشک طلایی داشت، برنامه یه تیکه‌ای همش شوخی داشت توش. بعد چی میشد مثلا یکی عکس فرستاد از یه پلا بره پیاده که مثلا ستون نزده بودن که اینجوری بود. بعد یکی دیگه فرستاد و اون کم کم و به خاطر وضعیت مردم که عوض میشد. یعنی اون روزای اول که ما چیز بودیم اون آهنگایی که درست می‌کردیم مثل سمن و آیسمن و بله آهنگای نوروزی که درست می‌کردیم با بابک درست می‌کردین. خب اون موقع مردم یه شادی داشتن. بله. شما امروز اون نو ویدیو هم نمیتونی دیگه درست کنی چون یه سری میترسن، یه سری مودشون اصلا همه چی فرق کرده. بله. و خب تکنولوژی هم عوض شده، تلویزیون نگاه کردن هم عوض شده، سلیقه مخاطب هم کمی عوض شده با توجه به پخش خانگی که اومده و سوشال مدیا. برای همون من فکر می‌کنم جوانای امروز میان اینجا و شیفته اینجا میشن یا براشون اینجا جالبه که اونو دارن توش خودشون. یعنی اونو میخوان، اون حسی که میخوان بیشتر بدونن، بیشتر میخوان اینولو باشن، طرز فکری ما رو قبول دارن، ما رو میبینن تو خودشونو تو ما میتونن ببینن. اینی که شما گفتین خودشونو تو ما میتونن ببینن، من یه تیکه نوشته دارم از یه مقاله‌ای که نویسنده تو ایران راجع به من و تو نوشته، ما که من و تو شما براتون نخوندم تا حالا. الان به صورت سورپرایز می‌خواستم براتون بخونم. این دوستمون نوشته اما آنچه من و تو رو به یک نیروی بی‌بدیل برای ملت ایران تبدیل کرد صرفاً ایران دوستی آن نبود، بلکه ایستادگیش در مقابل تحریف تاریخ بود.
در روزگاری که رسانه‌های داخلی و خارجی فارسی زبان دروغ و نیمی از حقیقت را به عنوان واقعیت به مخاطبان ارائه می‌دادند، من و تو حقیقت را سلاح خود کرد. ایران در فلسفه من و تو یک ایده بود، ایده‌ای از زیبایی، اصالت، آینده. برنامه‌های این شبکه درباره میراث فرهنگی و تاریخ ایران تلاشی بودند برای زنده نگه داشتن معنای واقعی ایران. آنچه من و تو به مخاطبانش هدیه داد، تصویری صادقانه و خالص از میهنی بود که زیر سایه فساد و بیکفایتی جمهوری اسلامی هنوز می‌درخشید و ملتش هنوز به آینده‌ای با دولتی ملی امیدوار بودند. بازگشت من و تو بازگشت صدای میلیون‌ها ایرانی است که باور دارند ایران تنها زمانی آزاد خواهد شد که حقیقت از میان دروغ‌ها برخیزد. واقعا لطف دارن چیزایی که نوشتن خیلی و در ادامهش هم میگه من و تو آینه‌ای بود که ما رو به خودمون نشون داد و برای نخستین بار ما دیدیم یک رسانه حرفه‌ای نگاه از بالا به پایین به مخاطبش نداره، شانه به شانه مخاطب ایستاده و هم مسیر با هم میرن. نه چقدر درست، یعنی واقعا خوب ابزرویشنشون درسته. بله. به خاطر اینکه ما هیچ وقت نخواستیم جلو بزنیم از نه همیشه هم شما میگفتی آقا از جامعه چرا دارید سبقت میگیرید وایسید. و بعضی و الان من احساس میکنم بعضی چیزها مخصوصا در خارج اون حس رو من میگیرم که دارن از جامعه سبقت میگیرن. یعنی یه ساز بیرون دارن میزنن. بله. در داخل یه ساز دیگه است. ولی ما همیشه حرف کیوان این بود که خودمون هم باورمون هم سعی کنیم اینو بالانس کنیم. بله. که نه جلو بیافتید نه عقب بمونید، شانه به شانه باشون برید جلو. دقیقاً. بله. من به دوستای عزیزمون بگم کسایی که میخوان زنگ بزنن در برنامه شرکت داشته باشن و پرسشاشون رو از کیوان عباسی بپرسن، از راه اینترنتی میتونید به چت یوتیوب من و تو در کامیونیتی تشریف ببرید. اون بالا یک لینک براتون منگنه شده، روی اون لینک اگر بزنید شما رو به وبسایتی میبره. در اون وبسایت نامتون رو مینویسید، اوکی میکنید، وارد یک فضای دیگه میشید به نام گرین روم که همون اتاق انتظار هست. بچه‌ها اونجا باهاتون صحبت میکنن، میرید تو صف و میتونید بیاید روی خط برنامه که صداتون رو به گوش من و دیگر هم میهنان برسونید. از راه تلفن هم اگر میخواید این برنامه رو درش مشارکت داشته باشید میتونید با شماره تماسی که زیرنویس شده تماس بگیرید. 2044 16 15 630 981 شماره تماسی است که براتون در نظر گرفته شده. 2044 16 15 630 981 شماره تماسی است که شما از آنچه هستید به ما نزدیکتر میکنه. میتونید روی خط برنامه بیایید و نظراتتون رو به گوش ما برسونید. اگه پرسشی هم دارید مطرح بکنید. دوستان در کامیونیتی خیلی ابراز علاقه کردن، ابراز لطف کردن، خیلی ناراحتن. بله واقعا اون قسمت که گفته من و تو مخاطب نگاه از بالا پایین نداره رو خیلی باهاش موافقم، تایید کردن حرفا رو. خیلی‌ها گفتن چقدر حیف که 8 میلیون 9 میلیون ایرانی خارج از کشور هستند و من و تو هنوز باید بگه که ما نمیدونیم قراره بمونیم یا نه. نوشتی که دوستان نوشته من و تو خار چشم جمهوری اسلامی بمونی برامون و دوستان خیلی لطفشون شامل حالمون شده. خیلی هم به شما ارادت داشتن آقای عباسی. 1875 تن در آن دارن برنامه رو تماشا میکنن. 1000 لایک گرفتیم که در نوع خودش خیلی خوبه. من همیشه التماس دوستان میکنم تا به 1000 برسیم چون حواسشون نیست. امیدوارم تا پایان برنامه شما رو لایک ها، شما رو دوستایی که دارن در آن میبینن بیشتر بشه. یکی از دوستان نوشته من و تو را پنجره‌ای میبینم رو به واقعیت با طعم امید. رسانه‌ای که سعی میکنه صدای مردم باشه نه فقط بلندگوی خبر. با لایک و حمایت خودتون این ارتباط رو محکم نگه دارین. چند تا از بعدش هم بخون. سانسور نه خودم نیست آقا، اگه بود میخوندم. بچه بعدا رو بولد بنویسید من ببینم چون کیوان کلا اینجوریه، انتقاد میگه بیشتر به دردمون میخوره تا تعریف. راستم میگه، سازنده است همیشه، آدم به روی خودش میاره. یکی از دوستان نوشته باید با من و تو آزادی ایران رو جشن بگیریم. چقدرم تونتون دارم میرسم اینجوری میره. من و تو اعلام کنه روز آزادی رو، حق این شبکه است که بالاخره روز آزادی رو اعلام بکنه. پس این همه کاری که کرده من خودم همین فکر رو ولی خب همینجوری تونتون دارن مینویسن و میرن جلو. آفرین گفتن بهمون. من 2 تا حساب
نوشته من رو 2 تا حساب کنید، هم از تلویزیون میبینم، هم اینجا که ویدیو لایک میخوره. خیلی از دوستان هم از ما خواسته بودن که ما قیمت سوپر فن رو ببریم بالا که بتونن بیشتر کمک بکنن. ما این کار رو نکردیم. برای رعایت کردن حال یکی دوستان خودشون رفتن 2 تا اکانت باز کردن. اتفاقا یکی دوست دیگه هم میگفت بعد شما بیاین قیمت‌های بالاتر هم بذارین، شاید مردم بخوان دوست داشته باشن کمک کنن. اینجوری این کارم بکنیم ببینیم. اما برای اینکه دوستان بتونن کمک بکنن ما وبسایت من و تو هم داریم. من و تو tv.com هستش که اون بالا بخش ساپورت آس هم میتونید با رمز ارز، هر رمز ارزی که بخواین، هم از کارت بانکی هر مبلغی که میخواین اونجا میتونید به من و تو یاری برسونید که اون راه پیش بینی شده. یه ویدیو ضبط کردی از اون؟ بله. چی شد ویدیو؟ بچه‌های فنی دارن روش کار میکنن که پخشش کنیم. آقا مچمون رو گرفتیم تو برنامه، اینو پخشش کنیم زودتر. من برم سراغ تماس ها. از ساری یک تماس داریم. مانی بهمون زنگ زده، بذار ببینیم مانیمون چی میگه. مانی جان درود به تو، رو خط برنامه هستی. سلام بر امید عزیز. به روی ماهت رفیق، شبت آروم. خوبی داداش، فدات شم. قربان. جناب عباسی عزیز. سلام دوست عزیز. خوبی شما؟ خیلی ممنون، مرسی. قربون شما، هم سلامت باشید. آقا تشکر فراوان از شما که با قدرت ادامه میدید. مرسی، سپاس فراوان. واقعا خیلی نمیشه چجوری تشکر کرد که اینجور قوی بالاخره با هر مشکلی که هست ادامه میدید. ایشالله خیلی زود شما رو تو تهران اینجا تو شبکه ملی خودمون داریم. اصلا ناامید نشید، ما که ناامید نیستیم. آره، پر انرژی ادامه بدید. بله خیلی ممنون، مرسی. به نظرم اون کسایی که تو این تایم دنبال اینن که بیان بگن آقا ما دنبال سرگرمیم و نمیدونم بیایید واسه ما برنامه‌های اینطوری بسازید، شاید خیلی درک نمی‌کنن که واقعا تو چه تایمی ما قرار داریم، که اصلا کسی دنبال این نیست. اصلا کسی فکر نمی‌کنه به این که بخوایم اصلا دنبال این باشیم که بشینیم اینجا چیزی نگاه کنیم بخندیم. الان خب واقعا فرصت اینه که این کارا رو انجام بدیم. این واقعا نمیدونم به چی فکر میکنن واقعا. خب این همه شبکه هست که داره صبح تا غروب 100 تا فیلم‌های تکراری نشون میده، نمیدونم برنامه‌های 1000 بار تکرار نشون میده. خب فایدهشون چیه اصلا؟ ما به هدفمون چیه؟ این مهمه. الان این فراخوانی که دادم به قول شما هیچ جا اصلا روش تمرکز نمیکنن. واقعا من میخوام آقا بیایم. من 2 روز آقا این همه سال نشستین، این همه سال منتظر موندین، خب الان موقعش دیگه. این هر روز همه زنگ میزنن میگن خب فراخوان. خب این فراخوانه، حتما باید یه نفر دیگه فراخوان بده. خب خودتون با هم دیگه دستتون رو بزنید تو دست هم، بیاین جلو. منتظر چه اتفاقی هستین که بیفته؟ بله مانی جان، منتظر این که یکی بیاد به زور هولتون بده آقا بلند شین برید آقا الان موقعش، پاشید دیگه حتما الان. حالا مانی عزیزم، من امروز دوستان فراخوان میخواستن و منتظر فراخوان بودن. این اتفاق طرف جامعه جوان و نسل زد افتاد. ما هم یک تنه داریم پوششش میدیم. امیدوارم فراگیر بشه، زور اون برسه که بتونیم صدای نوجوانان رو به همه برسونیم. شما درست میگید. آقا یک تماس از ایران داریم، خوزستان، تلفنی، تا قطع نشده اینم بگیرم. محمد رو خط برنامه است. محمد جانم درود به تو رفیق، شبت آروم. سلام، وقت بخیر. به روی ماهت، شبت آروم. رو خط برنامه هستی. خوشحالم باهاتون صحبت میکنم با آقای مهران عباسی، کیوان عباسی هستن. کیوان عباسی عزیز که تو این سالا خدمت بزرگی به جامعه ایرانی کرده با این تلویزیون درجه 1 که واقعا مفرحشون. سپاسگزارم. مرسی. حالا اینکه فقط میخواستم ایشون اگه میشه یه راهی پیدا کنه، چون احتمالا از 80 میلیون ایرانی به اون 15% که طرفدار اونوریان که هیچی، احتمالا 70 میلیون فکر میکنم یه 20 میلیونی این تلویزیون رو نگاه میکردن. اگه از این 20 میلیون 4-5 میلیونش هم واقعا پاکار باشن، ماهیانه $1 ما بتونیم برسونیم به شما، فکر کنم جمع بشه دیگه این مشکلات شما. بله. یه راهی برای این بعد آقای عباسی پیدا کنه. والا ما هم همین رو فکر می‌کردیم روز اول که ما رو 8 میلیون خارج نشیم. بله، ما هم رو همین حساب که $1 $2 $5 خب مثلا دیگه 20,000 نفر نمیان، 10,000 نفر 20,000 نفر نمیان انقدر بدن. ولی خب
متاسفانه اتفاق نیفتاده. ما باز تلاش خودمون رو میکنیم تا جایی که بتونیم تا ببینیم چی میشه. پیش بینیای من از همه اشتباه تر در اومد. من اگه یادتون باشه از من پرسیدید امید اگر برگردیم رو سابسکریپشن فکر می‌کنی چقدر ممبر بگیریم؟ من گفتم 2 ماه اول 150,000 نفر راحت میزنیم. فکر کنم من از همه واقع بینانه. شما از همه واقع بینانه تر گفتی. بله درسته. علیرضا شیر و خورشید رو خط برنامه است ولی ننوشته از کجا. صحبتاتو میشنویم رفیق. شبت آروم علیرضا جان. درود بر تو امید جان. بروی صدامو ما. داریم؟ بله رفیق رسا با آقای عباسی در خدمتتون هستیم. جناب عباسی درود بر شما. درود بر شما. ارادت دارم آقا. من واقعا همیشه دوست داشتم با شما صحبت بکنم و توشات از این چه بهتر دیگه. هم امید عزیز هم شما. مخلصتونم. دمتون گرم. مخلص. واقعا نمیدونم بگم که ازتون چجوری میشه تشکر کرد به خاطر زحمتایی که میکشید. تشکر رو ولش کن علیرضا. از انتظارت بگو. تو شبکه من و تو رو چی میبینی؟ ما تلویزیونیم؟ با چیم الان تو باور تو و چه انتظاری ازمون داری؟ من خب قبل از هر چیز پس بگم گفتی ما یه خانواده ایم و تنهایی، میگم خب فکر کنم ما همین کافی باشیم، چون مهم حرفیه که میزنیم و هدفیه که داریم و بودن شما واقعا باعث میشه که مردم همیشه امیدوار باشن، همیشه امید داشته باشن، آگاه باشن نسبت به مسائلی که پیش رو دارن. و یه نکته دارم راجع به این بچه‌هایی که واقعا لطف کردن این فراخوان دادن، از مردم خواهش میکنم اینو جدی بگیرن و یک سیام و سیاه‌یکم و سیاه جامگان اینو واقعا جدی بگیرن، هرچند که جدیدن خیلی برای مردم این جدی تر شده تا نسبت به قبل ترها. جای شکرش باقیه. فردا و پس فردا وعدگاه ما در خیابان‌های شهرهامون. حتما دمت گرم رفیق. سپاسگزارم از تماست. بله پیش به سوی آزادی. جان به این یه نکته دیگه به این چپی‌ها و کمونیست‌ها بگم در مورد اون گفتگویی که تو پارت قبلی بود. بله اگه اجازه بدید خواهش میکنم. شاهزاده خودشون که بارها واقعا مطرح کردن که بدون یعنی دعوت از همه کردن آره از هر گونه فراجناحی یا هر حزب و چیزی عقیده‌ای که دارن افراد، ولی متاسفانه این چپی‌ها خودشون میگردن از بین حرفا یه سری چیزا رو در بیارن که همونو پیرن و اسمون کنن و بپردازن به اون داستانش کنن و یه چیزی من بهشون بگم خیالشون رو راحت بکنم و خودشون هم اینو میدونن، چون تو ایران زیاد طرفدار ندارن، ترس اینو دارن که فردا روز بخوان حزبی داشته باشن مردم سمتشون نمیرن، دارن این مخالفت‌ها رو الان انجام میدن و من خیالشون راحت بکنم. خودم از طرف به عنوان یه شخص ایرانی به نمایندگی از خانواده خودم که حدوداً 200-300 نفر میشن بهشون بگم که ما فعلاً فقط شاهزاده رو قبول داریم و فقط به ایشون میتونیم اعتماد بکنیم. فراتر از ایشون باید فردا روز بیان تو ایران تبلیغات خودشون رو داشته باشن، بشناسونن خودشون رو به مردم، بعد میشه روشون فکر کرد. ولی امروز روز ما تنها کسی رو که داریم و میتونیم بهش ایمان داشته باشیم شاهزاده هستن به واسطه پشتوانه‌ای که ازشون میدونیم و دیدیم و داریم. بله خیلی ازت سپاسگزارم. این اختلافات رو کنار بذارن و بیان کنار ایشون رهبری رو بپذیرن تا ما به هدفمون برسیم و بگذاریم بالاخره از این جمهوری اسلامی. امیدوارم این گونه بشه. سپاسگزارم از علیرضا عزیزم. خیلی خوشحال شدم. ما هم همینطور. آقا یک تماس داریم از ارومیه. محمد نوریزاد به همون زنگ زده رو خط تلفن برنامه. محمد جان درود به تو. سلام. به روی ماهتون. شبتون آروم. من محمد نوریزاد هستم. بله قربان. خیلی خوشحالم که در خدمت شما هستم و آقای عباسی نازنین. جنگاوری رو از آقای عباسی یاد گرفتم، مخصوصا داستان زندگی خودشون رو که تعریف کردن اصلا خود من رو متحول کردن. ایشون به قدری داستان زندگیشون برای من یه مرد 55 ساله آموزنده بود که من بسیار یاد گرفتم. گلادیاتوریه رئیس ما برای خودش رفیق. اصلا واقعا برای من این شخص
شخصیت وقتی که ایشون رو میبینم واقعا اون روحیه جنگندگی رو از ایشون من کاملا یاد میگیرم و برای من ایشون یه مرد بزرگی هستن. برای ما هم و همچون محمد نوریزاد عزیز که توی زندان هستند الان، ایشون هم برای من نمونه بارز یه جنگنده هستن و آقای عباسی هم همچنین. فقط من یه خواهشی داشتم زنگ زدم، اونم اینه که آقای عباسی میفرمایند که بله ما پول نداریم که بیاییم برنامه بسازیم اینا، خب ما هم این رو میدونیم، ولی من خواهش میکنم شما الان مثلا بعد اینکه برنامه‌های زنده‌تون تموم شد میرید سراغ مثلا یه سری مستندهایی که مال کشورهای دیگه است، نمیدونم رد پای هیتلر رو نمیدونم چی. خب ببینید من و من این رو از خیلی ها پرسیدم که مردم حتی علاقه‌مند هستند بفرمایید شام 10 سال پیش رو 15 سال پیش رو شما از اول شروع کنید، ما مردم نگاه میکنیم. به قدری مردم به این برنامه ها علاقه‌مندن، ولی متاسفانه شما میایید همش یه سری برنامه هایی رو پخش میکنید که اینا اصلا اونی نیستش که مردم از شبکه من و تو اون برنامه‌های درجه یکی که داره رو انتظار دارن. من خواهش میکنم همین بفرمایید شما آقای عباسی، از شما التماس میکنم که بفرمایید شام رو یا نمیدونم شعر یادت نره، برنامه‌هایی که خود شما درست کردی اینها رو از نو شروع کنید. به خدا مردم چیز میکنن، کمکی هستش که مردم باز هم به سمت شما بیان، چه شما بخواید چه نخواهید. خیلی از بیننده های شما کسانی هستند که اون برنامه‌های فان شما رو دوست داشتن. انگار شما یه رستورانی هستید که منویی داشتید که الان منوتون رو تغییر دادید. ما اون منوی شما رو خیلی بازم میخواند حتی اگر قدیمی باشه. آقای عباسی چشم حتما من به شما التماس میکنم، خواهش میکنم بله این چینش برنامه هاتون رو یه کمی تغییر بدید. بعد از برنامه زنده‌تون هر شب ما از اون فیلم هایی که خودتون درست میکردید، فان هایی که بود بفرمایید شام رو داشتید. من فدای شما گفتم آقای خیلی ممنون، خیلی ممنون، لطف دارید. به قدری شما رو دوست دارم که اصلا حد و اندازه نداره. مرسی، واقعا لطف دارین، خیلی ممنون. خیلی سپاسگزارم از تماس پرمهرتون و دیگه چی بگم من واقعا. ولی اون برنامه راست میگن ها. مثلا من خونه بچه‌ها میرم این ور اون ور یا مثلا ناقابل نمیدونم برای من میکنن این کارو، واقعا فازشون اینجوریه. میبینم شعر یادت نره اون پشت برای خودش داره میره، مثلا بچه‌ها حرف بک‌گراند اونجا هستش، یه بخش اینترتینمنت شبو داره دوش میکشه. خب دوباره اونا رو میتونیم همه ریران بکنیم. بله اگه بشه. of course. من با مهسا امینی صحبت بکنم از تهران. مهسا جان درود به شما، رو خط برنامه هستین. خانم درود بر شما آقای امینی، درود بر قربونت برم، شب تاروم رفیق. فدات شم عزیزم باشه. امید جان صدا میاد؟ صدا داره میاد رفیق، بله ما هم داریم گوش میکنیم، اما خب فکر میکنم چون سرعت اینترنت کمی پایین هست در ایران با یکم دیر کرد صدا مخابره میشه. تو صحبتاتو بکن یه تک، ما داریم گوش میکنیم. فردای محبتت، خیلی خوشحالم که تونستم ارتباط بگیرم باهاتون. اینقدر که استرس گرفتم، خوشحالم این قضیه، واقعا زبونم بند اومد نمیدونم چی بگم. اتفاقی توضیح دادی، من چند روزه دارم دنبال این میگردم که چجوری بتونم از طریق یوتیوب بتونم باهاتون ارتباط اینترنتی بگیرم. الان من توضیح دادم متوجه شدی؟ آره چه خوب، اصلا بیشتر اینو بگم. محبت داره، خیلی کمک بزرگی. آره حتما. آره واقعا کمک میکنی به بقیه. حتما اینو لطفا عنوان کن چون منم الان متوجه شدم. خیلی خوشحالم که تونستم با برنامه‌تون ارتباط بگیرم. کیوان عزیز که اصلا گل سرسبد خودت تو قلبا جا داری. من همیشه اینو بین دوستان گفتم، من اگه دختر بودم با کیوان عزیز یه قرار عاشقانه میذاشتم، اینقدر دوستش دارم. از رو جنازه خیلی باید رد چیزا داشت دیگه همه جورش شنیده بودم، این اولین بار بود. شما تو قلب ما جا داری کیوان عزیز، امید عزیز. کاری که شما دارید میکنید به خدا هیچکی نکرده. این آگاهی رسانی که شما دارید به مردم میدید خیلی ممنونم ازتون.
فدایت. به خودم من فکر کنم من یه دهه 50 ام. زنده پدر باشی. مادر من این آگاهی رو به من ندادن که شبکه من و تو همچین آگاهی رو داره به من میده. فقط زنگ زدم ازتون تشکر کنم، دمتون گرم، با انرژی جلو برید ایشالله برای آزادی ایران. یه روز شما رو تو شبکه اینجا میبینیم حتما. ما بیایم شبکه‌مون رو با خودمون میاریم. دمتون نمیشم. خیلی خوشحال شدیم. عشقم این کارو نکنی که اصلا دلخور میشه. مخلص، فدات بشم. دمت هم گرم، سپاسگزارم از تماست. مرسی. خانم فاطمه سپهری از مشهد رو خط برنامه هستن. ببخشید من تونتون دارم تلفن میگیرم، من که بچه از چون میدونم خودت یکی از علاقه‌مندیات شنیدن صدای بچه‌ها. بله اصلا همونی که به ما انرژی میده. خانم سپهری از مشهد رو خط برنامه هستین. درود به شما، شبتون آروم. سلام، شبتون بخیر. روی ماهتون خانم. خیلی خوشحالم که آقای کیوان امشب تشریف دارم و من میتونم صحبت بکنم باشون و امید آقا شما هم که گل سرسبد ممنوطه هستی. میخواستم بگم که اتفاقا شبکه شما یک دانشگاهه. این برنامه‌های مستندی که شبا شما بعد از برنامه اخبار و برنامه‌های جالب خودتون میذارین، من دقیقاً احساس میکنم دانشگاه دارم میرم. من خیلی چیزا در مورد انقلاب‌های کشورهای دیگه، آلمان، آرژانتین، پرتغال نمیدونستم. اینا کی تا حالا به ما گفته بود؟ کی به ما تا حالا آموزش داده بود؟ چرا همه از شما چیزای تفریحی رو میخوان؟ چه تفریحی، چه دل خوشی. خانم سپهری اون تفریحی و سرگرمی هم به زمانش چشم، فصلش برسه، بودجهش تامین بشه، چشم. شما تغرل بودین که کیف می‌کردم. کیف. مخلص. یعنی شما یعنی من و تو یک مدت شما برنامه بفرمایید شام نبودین اصلا. دوستان دیگه زحمت میکشیدن، خیلی لطف دارید، محبت دارید واقعا. بله، ولی به فصلش به زمانش اونها هم چشم. بله. ولی واقعا اینی که مردم میگن هی سرگرمی واقعا کسی دل خوشی نداره. من میخوام یاد بگیرم، مردم باید یاد بگیرن که از کشورهای دیگه که چه کردن به اینجا. تماسشون با شوربختی از دست رفت. بله. و هنوز نفهمیدیم چجوری میشه چرا قطع میشن از ایران. از ما نیست آقاها. از اینترنتی ها اگه باشه میتونه سرعت اینترنت باشه، ولی اینا یا شارژ موبایلشونه یا از اون ور میبندن. و چه جالب بود که دو تا همیهن داشتیم که دو تا چیز مختلف می‌خواستیم. بله. یکی از ارومیه میگفتش اون سرگرمیتون رو باز هم پخش کنید. بله. و همیشه آدم باید سعی بکنه که ما باید سعی بکنیم بتونیم این بالانس رو نگه داریم. منم خودم چون از بچگی این مستندهای فیلم‌ها رو دوست داشتم. اصلا اولش هم که ما شروع کردیم من و تو دو. بله. فقط مستند نشون میداد. و فکر میکنم مستند نگاه کردن خیلی مهمه. و آقا شما، حالا من جلو دوستامون بگم، یه وسواس عجیبی رو تصویر داری. ما انقلاب 57 رو چند بار روی دید که شما هم رفتی تصویر تازه پیدا می‌کردی، میگفتی این سخنرانی رو من از اون زاویه هم پیدا کردم، بیاید حالا بذاریم. یعنی هی سعی می‌کردی اون مستندی هم که یک بار ساخته شد و پخش شد برای پخش بعدی تکمیل تر بشه، چشم نوازتر بشه و این خب داره نمود پیدا میکنه. آره خب اون چیز بود، اون علاقه‌ای که به آرکایو داشت. بله. به آرشیو. بله. و اینکه اگه بتونیم یه تیکه فیلم پیدا کنیم و یه زاویه دیگه اون فیلم هم پیدا بکنیم و یادم میاد ما جشن میگرفتیم بله. اینو پیدا میدونی این چقدر دنبال صدا داره مثلا. و یکی از همین اینا برای من غم انگیزه، جای جشن نداره. فیلم هویدا بود که از توی اون سردخونه بله. کشیدنش بیرون، چون فیلمش رو هیچکی ندید. ما فقط یه عکس دیده بودیم. عکسش بود، عکس سیاه‌سفیدش بود و اون فیلم رو وقتی من تونستم پیدا کنم برام خیلی خیلی تکون دهنده. البته یادم نمیره هیچ وقت چند دقیقه فقط هی نگاه میکردم چون تا حالا ندیدم این تصویر رو و برای من یه همچین آدمی که آدمی مثل هویدا که جسدش رون میز بود برای اولین بار برام خیلی تکون دهنده بود. بله و میگم اون فقط یه عکس ازش اومده بود بیرون و اینا. حالا شما خود علاقه به آرشیو و تصویر و مستند و اینا داری، اینها یه بخشیش سند جنایات جمهوری اسلامیه که مونده
و اینو کجا می‌خواستیم ما پیدا کنیم، کجا می‌خواستیم ببینیم، کجا می‌خواستیم کنار هم دیگه به صورت یک مجموعه کامل داشته باشیم که چه کردن اینا با ما. بله خب اون که خیلی مهمه سند، ولی اتفاقا دوست داشتم الان این حرف رو بزنم بگم که ما الان باید چقدر مواظب باشیم به خاطر AI. بله به ما قبلا یه عکس رضا شاه پیدا می‌کردیم، یه عکسی بود شاید کوالیتی بعد انقدر، و خب ما تصویرامون 16:9 16:9 بود دیگه مستطیل. بله. خب یه عکس داشتیم که بغلش سیاه بود. خب الان با کمک AI میزنی اینو دورشو میچینه برات. حالا دیگه کم کم میتونی بگی خب من حالا الان پشتش یه دونه نخل میخوام، یه دونه قایق میخوام، یه دونه اسب میخوام، یه دونه ماشین میخوام. ولی شما میتونین آقا همینجوری بریم جلو علی ابن ابی طالب برامون خرما میاره. دقیقاً و شما یه چیزی عکس‌ها رو میتونین منیپولیت بکنین، بله. عوض کنین و یه چیز دیگه ای بدین که یه مفهوم کاملا متفاوت داشته باشه. حالا این با فیلم هم اتفاق خواهد افتاد در آینده، من مطمئنم توی چند سال آینده. بله. برای همون همه چیز رو باید خیلی با دقت دیگه نگاه کنیم. ما برای پروژه تصور کن خودمون همین کارو کردیم دیگه. خب بله دیگه. خودمون آینده ایران رو به تصویر اون موقع که شروع کردیم خب تازه این بله. چیز شده بود، ولی الان دیگه خب الان همه جا هست دیگه. بله. و مثل همیشه بعضی مدت دیگه یه چیزایی انقدر تکراری میشه که دیگه خاصه، یعنی بله. مثلا رو رد میشه دیگه، خیلی عادی میشه. دفعه اول میگی واو مثلا خود ما اینو میدیدیم خیلی برامون جالب بود. بله. مثلا ببین الان اپل استور مثلا مردم دارن، ولی بعد از یه مدت دیگه امروز یه چیزی هم داریوش داشت کنسرت میذاشت تو میدان شهیار، یکی درست کرده. میگم دیگه همه اینا دیگه چیز میشه. و یه عکس رضا شاه بود لب قطار نشسته، اونو براشون موویش کردن. خیلی عجیب بود. من باورتون نمیشه برای فیلم رضا شاه ما یه عکس اصلا کم داشتیم. مثلا اون موقع که ما رضا شاه رو درست کردیم مثلا یکی از مشکلاتمون همین بود که با چی درست کنیم. و اون دوستمون رضا قرار بود یه سری چیزا رو برای ما حتی نقاشی کنه چون ما تصویرش نداشتیم. و شهبانو لطف کردم من تونستم یک کتاب از ایشون بگیرم که یک کتاب خیلی بزرگ بود تا ندیده بودم و شاید اون تنها سورس عکسای رضا شاه برای اون فیلم بود. آلبوم خانوادگی خودشون بود؟ نه یک کتاب بود که عکس توش چاپ شده بود و ما اونا رو همه رو سکن کردیم. بعد که دوباره گذشت یادم میاد تلویزیون بسته شده بود، ما یه عالمه آرشیو دستمون اومده بود، چه عکس چه فیلم از همون دوران رضا شاه و دوباره اینا رو همه رو ری‌ادیت کردیم به رضا شاهی که الان توی یوتیوب من و تو هست با تصاویر بیشتره و با عرض کردم خدمتتون. برای همون خب آخرم دلش نمیاد دیگه. بله. مثلا این عکس رو دیدی، این فیلم‌ها رو داری، استفاده نکنی. مثلا اون تصویر رضا شاه بزرگ اگه تو مستند خودش نخوای استفاده کنی کجا می‌خوای استفاده کنی؟ مثلا تشییع جنازه رضا شاه من یه دونه فیلم VHS از تلویزیون آزادی داشتم که تصویرش هم اینطوری میشد چپ میشد چشت می‌خواستی و اینو ما توی فیلم رضا شاه استفاده کردیم چون هیچ چیزی دیگه از تشییع جنازه‌اش نداشتیم. ولی بعداً که گذشت یه فیلم دیگه اومد، بعد یه ریل دیگه اومد، بعد یه دیجیتال دیگه اومد، بعد عالم عکس اومد و ما خوشحال و خوشحال‌تر شدیم. بعد یه طول زمان اسپشال کوروش درست کرد بله. که مال تشییع جنازه بود. بعد تمامی فیلم‌ها رو بعد عوض کردیم تو رضا شاه. واسه همین اینا تو مرور زمان این فیلم‌های بیشتر اومد بیاد. این به مستندامون اشاره کردید، به ویژه مستند رضا شاه در یوتیوب. من به رفقامون بگم بچه‌ها مستندای ما در یوتیوبمون همه بارگذاری شده که با این سلیقه و با این وسواسی که خود کیوان داره تعریف میکنه ساخته شده، تدوین شده. اونها تماشا کردنش و به اشتراک گذاریش هم به ما خیلی کمک میکنه. دوستایی که میخوان به ما کمک کنن دنبال راه یاری رسانی میگردید، تماشای این مستندها و اشتراک گذاریش خیلی کمک میکنه. و دوستانی که فکر میکنن دارن به ما کمک میکنن میان اینا رو تیکه تیکه میکنن، لوگوی ما رو هم ور میدن، آقا دیگه کمک نمیکنن، بعد میذارن توی اینستاگرام پیجشون، بعد میذارن توی توییتر پیجشون، اینا رو شیر میکنن. بعدم که اگه مثلا ما بعضی وقتا اینا رو ریپورت میکنیم یا ما داریم به شما کمک میکنیم، کمکی زیاد نیست. چی میگفتش ما از طلا گشتن پشیمان گشته ایم، مرحمت فرموده ما را مس کنید. نمیخواد ما رو طلا کنید، همین مسمون رو نبرید. اجازه بدید من برم سراغ تماس‌های اینترنتیمون. آقا سیما رو دارم از تهران، رو خط برنامه نیست.
سیما از تهران رو خط و سیما جان درود به تو، به برنامه خودت خوش اومدی. سیما جان بله صدای من رو گویا نمیشنون. نیست خب نیست. بابا چیه مشکل امیرعلیه؟ نه آقا مشکل منه. بچه‌ها یه چیزی رو به من میگن من اینجا پیداش نمی‌کنم. نیست واقعا. اینم که اصلا کرش کرد. بله کلا من سیستمم چقدر مشکلای تکنیکی داریم. آقا ببین ما چجوری اینجا داریم واقعا ببین سختی کار رو ما تعلق میگیره واقعا. بله اینجا من هنوز به تلفن از ایران دارم. خدانور از کرمان رو خط برنامه هستش. خدانور درود به تو، به برنامه خودت خوش اومدی. سلام امید جان، به روی ماهت رفیق. شب تارو. درود خسته نباشید، وقتتون آرام. امیدوارم همونجوری که تو این 15 سال خستگی رو تو صورتتون ندیدیم از این به بعدم نبینیم. با سختی ها بازم ایستادید، ما هم تا اونجایی که بتونیم سعی خودمون رو میکنیم. انشالله پشتتون باشیم. من از منطقه جنوب کرمان خدمتتون تماس میگیرم و همون محدوده ای که آخوندهای لعنت الله علیه نور ضعیف ما رو به تیر پرچم منحوسشون بسته بودن. بله اون صحنه دلگیر و دلخراش از خدانور که دستش به تیر بسته بود و یک لیوان آب 2 متر جلوترش گذاشته بودن. بله میون آفتاب سوزان منطقه کویری. بله امید جان، میخواستم خدمتتون عرض کنم ما 15 سال با اومدن شما به امید بار بیشتری شدیم، با نفس راحت تری کشیدیم و این که آقای عباسی میفرمایند تنهایی، همونجور هم که خودشون باز فرمودن شما تنها نیستید و ما در ایران درسته که در اون کوتاست ولی شما به هر نحوی که دستور بفرمایید و راهش رو برای ما هموار کنید ما حاضریم. حتی شده من به عنوان یک بچه کارگر از هر جایی که شده از خرج خودم کم کنم که بتونم همون ماهیانه حداقل $2 رو تقدیم کنم، شاید بتونم هر چند ناچیز ولی سهمی ادا کرده باشم و نذارم خون خدانور و خدانورها از جوشش بیفته. دم شما گرم خدانور عزیز. شما چی هستید؟ شما آینه‌ای هستید که ما به راحتی خودمون، حالمون و گذشتمون رو درش دیدیم و آینده روشنتری رو هم اون میبینیم که اگر خودمون رو نشکنن، حتی اون مثالی که میگن اگر در آینه خود کج بینی خود شکن، آینه شکستن خطاست. اونهایی که به شما ایراد میگیرن دقیقاً دارن آینه رو میشکنن، حاضر نیستن غرور بی‌معنی خودشون رو بشکنن و قبول کنن که 46 سال اشتباه کردن و هنوزم متاسفانه به اون غرور کورکورانشون ادامه دادن. البته خیلیاشون بالای 80% فهمیدن اشتباه کردن، در حال برگشتنن و از اون 80% 70% برگشتن که امیدواریم اون 10% هم برگردن و اون 20% هم که نمیخوان برگردن دیگه چاره‌ای نداریم جز این که بفرستیمشون به بالدان تاریخ. بله. ولی مطمئن باشید با بودن شما و پیگیری ها و کمک شما و جانثاریتون و مدیریت جناب آقای عباسی شما پایدار خواهید بود. ما هم پشتتون خواهیم بود به عنوان یک ایرانی، فارغ از این که جمهوری خواه باشم، پادشاهی خواه باشم یا هر چیزی، ولی امیدوارم چپی نباشم، امیدوارم توده‌ای نباشم و از این دو گروه که بودم با تمام جون و دلم تا آزادی ایران پشتتون خواهم بود و بعد از اون هم همون جوری که شاهزاده محترم و عزیزان فرمودن صندوق رأی تعیین کنه. حالا یا شاهزاده میمونن به عنوان تاج سر ما یا میمونن به عنوان رئیس جمهور ما یا رهبر ما در دوره گذر اصلا میان و رأی رو میدن مردم به جمهوری، ولی ایشون میان با کمال احترام همونجوری که فرمودن دوره گذار رو طی میکنن، بعدم میدن به اون کسی که رأی رو از مردم گرفت و مثل یک شهروند دیگه زندگیشون رو تو خاک خودشون، مملکت خودشون و اون جایی که بهش تعلق دارن زندگیشون رو میکنن
و اونقدر مردونگی رو داشتن به عنوان جوانترین خلبان جهان در اول انقلاب این منحوس، گفتن من حاضرم برای ایران زحمت کشیدن، هزینه کردن، به من یاد دادن، حاضرم برم بجنگم، حتی تحت لوای یک پارچه کثیف سیاه بوگندوی بوعرقی که حالش از 6 متری حالا آدمو به هم میزنه. با این تفاصیل رو جان امیدوارم که شما رو هر چه زودتر تو ایران ببینم و بعد از ایران آزاد انشالله اولین مدیر صدا و سیمای ملی عزیز ایران ما جناب آقای کیوان عباسی رو خواهیم داشت. دم شما گرم، خدا نور عزیزم. شما لطف دارین، خیلی ممنون. ولی واقعا من فکر نمی کنم که اون شایستگی رو من داشته باشم که همچین کاری بکنم انقدر در ایران. شما خودت که راجع به خودت نمیتونی نظر بدی آقا، دوستان رو هم بیننده ها نظر بدن که دارن میدن. خیلی لطف دارم، من خیلی ممنون. ولی واقعا در خود ایران ما انقدر کسایی داریم که ما باید بریم ته صف وایسیم و من بعضی وقتا خیلی سورپرایز میشم که صحبت از اینه که از خارج برن ایران و پست بگیرن در جای مختلف جلوی کسی که در ایران هستن و من این به نظر من یک اشتباه بزرگی که ما خودمون رو بخوایم احساس کنیم کسی که در خارج هستن، حالا خودمون که نه، خودشون که برتر هستن چون در خارج بودن. مطمئناً میتونن خیلی کمک کنن ایرانیایی که در خارج هستن در آینده به ایرانیای داخل کشور. ولی ایرانیای داخل کشور خیلیشون اون فرصت ها رو هیچ وقت نگرفتن که بتونن خودشون نشون بدن. بله، موقعیتشون نداشتن در هر اینداستری، چه در صنعتی، در میدیا، در تلویزیون، در رادیو، در ورزش، در تولید، در شرکت نفت، در همه جا. و اینی که بعضی وقتا من اینو میبینم که صحبت از اینه که از خارج بیان نخبه های ایرانی زیاد هستن در خارج، در داخل ایران هم من فکر میکنم خیلی نخبه خیلی زیاد هستن. ما فراموش نکنیم این نخبه های ایرانی خارج از کشور از درون کشور اومدن بیرون. بله و هاب اونجاست دقیقاً و اون مشکلات رو نکشیدن. ببین الان یه عده واقعا هستن درصد با تمام کاستی و با تمام مشکلات، چون همه که جمهوری اسلامی نیستن در ایران. بله. همه که توی شرکت نفت با جمهوری اسلامی نیستن که اون حراسته نیست و سعی کردن با تمام مشکلات اون یه جوری راه ببرن. سرپا نگرش دارن. خب و اینو من نباید یادمون بره. این انجینیرینگ، این مهندسی که مجبور شدن با کمبود همه جور شرایط و تقصیر خودشون نبوده و اونا هم امروز منتظر اون فرصتی هستن که بتونن شرایطی داشته باشن که با بهترین وسایل دنیا کار کنن. بله. ولی خب امروز به خاطر جمهوری اسلامی وجود نداره. با این حال وایستادن و دارن اون زحمت رو میکشن و خیلیشون شاید میتونستن بیان بیرون. بله. و نیومدن. با توجه تخصصی که دارن خیلی جا میخوانشون. برای همون اینو نباید یادمون بره. اینو باید در نظر بگیریم که امروز بیشتر مردم ناراضی هستند. شما از نونوا بگی ناراضیه، مطمئناً از بیزنسمنایی هستن که ناراضی هستند چون میتونن فرصت‌ها رو دارن از دست میدن. بله. کسی که امروز یه شرکت داره وسایل خانگی درست میکنه، تولید میکنه، فردای ایران آزاد، ایران دموکراتیک میتونه جنسشو به منطقه بفروشه. بله. صادر کنه. مگه الان جنسای ترکی مال ترکیه بکو اینجا فروش نمیره تو مغازه ها. یعنی یه مارکت انگلستان به یه برند ترکی باز میشه. بله. خب چرا برای ایرانی نباشه امروز؟ خب پس ما میبینیم که تو جامعه همه ناراضی هن. دکتر ناراضیه، مریض ناراضیه، پرستار ناراضیه. واقعا کم آدمی هستن که راضی باشن از این وضعیتی که دارن. معلم، دانش آموز، تولید کننده، خواننده، هنرپیشه، موزیسین، ورزشکار، کشتیگیر، فوتبالیست، you name it. آره دیگه. خب فوتبالیست هم میخواد وضع عوض شه، برای اینکه وضع اون هم میتونه عوض بشه. خب
پس چرا هنوز همینجوری مونده؟ چرا همه یه جا وای نستادن؟ خب اینو باید دوستان، اکسپرتا، تحلیلگرای عزیز بیان راجع به اون صحبت بکنن که امروز با اینکه این همه نارضایتی توی جامعه هست در تمام این زمینه ها چرا اینا با هم وای نمیسن یه جا؟ چرا وای نستادن؟ این پرسش میلیون دلاری خیلی ها این پرسشو دارن که چرا ما نمیتونیم اعتراضات و نارضایتیمون یک کاسه کنیم؟ فرهنگی برای خودش میره، بازنشسته برای خودش میره، جوونا برای خودش میره. خب بعد اینو روش بیشتر فکر کنن، همه دیگه خودشون فکر کنن. این جوابشو هر کی خودش. شما اگه بخوای به این پرسش پاسخ بدی، پاسخت چی آقا؟ من دوست دارم ببینم هموطنایی که دارن روی خط هستن، ببینیم دوستان چی فکر میکنن. بله چشم، چرا که نه. من رویا رو بگیرم از تهران، فکر میکنم همون رویای نوجوان خوش صحبت روشنمون باشه که به همون دوباره زنگ زده. درسته رویا؟ رویا جان درود و مهر. بله درود به تو خانم، شبت آروم. به به رویای عزیزمون. سلام رویا جان، درود بر شما. مرسی، ممنون. یکی از بزرگترین آدمای اینجا نشسته که من ایشون رو همیشه با آقای احمد کسروی مقایسه میکنم، ولی احمد کسروی کتاب مینوشت، ایشون برنامه تولید میکردن. به به چه مقایسه جذابی. که شما تولید میکردین، وقتی که من 8 سالم بود میشستم مستندهای شما رو میدیدم و اینجوری بودم که با اینکه هیچی نمیفهمیدم ولی خیلی علاقه نشون میدادم. و یک چیز دیگه هم میخوام بگم، اگر شما رفتین هیچ وقت عذاب وجدان نداشته باشین، چون که شبکه شما مثل یک آتیش میمونه که ما ایرانی ها رو روشن کرد و این روشنایی هیچ وقت خاموش نمیشه، چون ما این روشنایی رو منتقل میکنیم. ما دیگران رو میتونیم روشن کنیم با مشعلی که شما بهمون دادین. و در مورد مناظره امشب که آقای عزیزی اومده بودن، من در واقع شاید بگین سنم کمه و اندازه ایشون شاید نفهمم، اصلا همچین صحبتی نیستش. این که ایران از 2500 سال پیش وقتی که مردم در اروپا، در عربستان به صورت قبیله‌ای زندگی می‌کردن، ایران پادشاه داشته و ایران اون موقعی ایران شده که پادشاهی داشته. و چرا شاهزاده رضا پهلوی؟ سوال خوبیه. یک، به این دلیل که ایشون دست تربیت شاهنشاه آریامهر هستن، کسی که ایران رو ساخت، کسی که واسه پیشرفت ایران هر لحظه تلاش میکرد. و یه نکته دیگه، چرا ایشون؟ چون که وقتی که ایشون 46 سال از وطن دورن ولی فکر و ذهنشون دوباره ایرانه. ما رهبرمون توی ایران هست، توی ایران نشسته، ولی رهبرمون البته نه، رهبر ما نیست. این رهبر توی ایران نشسته ولی هیچ کاری نمیکنه. این خیلی جای پرسشه. فکر و ذکرش تو غزه و لبنان و سوریه است. همه کار تو نمیتونی، حتی نمیتونستید این منابعی که از قبل داشتیم رو حفظ کنید. نمیخواست کاری کنه، فقط اونها رو حفظ کنه. چرا؟ چون هیچ وقت به فکر ایران نبوده، به فکر ایرانی نبوده. ما دهه 80 اون دهه‌ای بودیم که اینا میخواستن سرباز امام زمان ما رو تربیت بدن، ولی ما سرباز امام زمان نشدیم. ما سرباز ایران شدیم. ما سرباز وطنمون شدیم. هویتی که از ما گرفتن رو ما رفتیم نشستیم خوندیم. ما رفتیم کتاب‌هایی مثل خداوند علموت رو خوندیم. کتاب‌هایی مثل تاریخ مشروطه ایران رو خوندیم. مستندهای من و تو رو دیدیم. این کابوس جمهوری اسلامی بود که ما روشن بشیم، ولی ما دیگه روشن شدیم و خاموش نمیشیم، چون روشن‌تر میشیم. و از مردم ایران من خواهش میکنم، درخواست نمیکنم، چون وظیفتونه بیاید توی خیابون. 30 و 31 شهریور ماه روزیه که خیلیا کشته شدن. یک لحظه تصور کنید شاید اون بچه‌ای که توی خیابون تیر به سرش اصابت کرده بچه شما بود. آیا وای میستادین الان همینجور توی خونه هاتون؟ خب از آینده شما خبر ندارید. شاید بچه شما نه
بلکه توسط نیروهای سرکوب کشته بشه، بلکه توی جاده تصادف کنه با ماشین‌های بی‌کیفیت، بلکه داروهای بی‌کیفیت بهش تزریق بشه توی بیمارستان‌ها، بلکه از کمبود دارو کشته بشه. هزاران عوامل وجود داره توی ایران که به خاطر بی‌مسئولیت‌های این حکومت امکان داره فرزند یا عزیزترین کس شما کشته بشه. پس به خاطر کشته نشدن بچه‌تون، به خاطر از دست ندادن عزیزانتون بیاید توی خیابون. هیچ کار خاصی نمیخواید بکنید، میخواید یک پیرن مشکی به تن کنید. ما ازتون درخواست نکردیم بیاید اونجا وایسید جلوی گلوله. ما ازتون درخواست کردیم که با لباس مشکی بیاید و بایدم بیاید. چون اگه نیاید به این حکومت نشون میدید ما واسمون اهمیتی نداره. ما انقدر درگیر مشغله هایی شدیم که تو واسمون درست کردی که ما دیگه واسمون اهمیتی نداره بیایم خیابون. الان شماها، من هفته پیش گفتم که مکانیزم ماشه فعال میشه و فعال شد. من آینده نگر نبودم. من چیزی که اتفاق میافتاد و گفتم. و اگر الان نیاید بیرون و آزادیتون رو فریاد نزنید و ایران رو پس نگیرید، فردا شاید ایرانی و ایرانی نباشه که ما جمهوری اسلامی رو بیرون کنیم. مردم، این دولت نه شما واسش اهمیتی دارید نه ایران واسش اهمیتی داره، فقط چیزهایی که خودش دوست داره واسش اهمیت داره. چون اگه ایران و ایرانی واسش اهمیت داشت این همه پس رفت نمی کردیم. در جوامع امروزی مردم در حال پیشرفتن، دولت در حال تکنولوژیه، ولی ما حتی برق هم نداریم، حتی اینترنت آزاد نداریم، حتی آب نداریم. این جای پرسش داره دیگه. این جای پرسش داره که شما باید از خودتون بپرسید که چرا بچه من اول مهر ما میخواد بره مدرسه و من بعضی از دوستان میشناسم که واسه بچهشون حتی لوازم التحریر ندارن بخرن که بچهشون رو بفرستن مدرسه. چرا باید 75,000 دانش آموز که در ایران هستن ترک تحصیل کنن به خاطر هزینه‌های بالا؟ این سوال‌ها رو باید از خودتون بپرسید. من نباید بیام اینجا بگم. این سوال‌ها رو باید از خودتون بپرسید. دغدغه فکری من که 17 سالمه نباید اینها باشه. بله، درست. دغدغه فکری من باید الان آینده‌ام باشه. ولی شماها کاری کردین که دغدغه فکری من این شده. و یک چیزی که جمهوری اسلامی نمیخواست من بفهمم اینو بفهمم که چرا 2500 سال پیش پادشاهی بوده؟ چرا پادشاه؟ چرا ایران؟ چرا شاهنامه؟ چرا خیام؟ چرا شعرا؟ چرا فرهنگ؟ چرا هنر؟ جمهوری اسلامی مخالف همه اینها بود. از همه اینها بیزار بود. ولی من دهه 80 به همه اینها میبالم. به شاهنشاه آریامهر میبالم. به شاهزاده رضا پهلوی میبالم. و اون رو شاه ایران اعلام میکنم به خاطر اینکه ایران اولین مللی بوده که پادشاه داشته، اولین مللی بوده که یک پارچه بوده، اونم رأسش یک پادشاه بوده، در صورتی که در کشورهای همسایه اصلا کشوری نبوده، همه به صورت قبیله‌ای زندگی میکردن. شاهزاده رضا پهلوی دست پرورده آریامهره، شاهنشاه آریامهر دست پرورده شهبانویی که میومد جشن هنر شیراز رو برگزار میکرد، میومد کانون پرورشی نوجوانان رو برگزار میکرد. بله، و هزاران خیریه دیگه. رضا پهلوی واقعا چرا؟ چون کسی دیگه‌ای به جز اون نیست. چون کسی دیگه‌ای به جز ایشون نیست که اگرم باشه خیلی باید ملاک‌های بالایی داشته باشه که هم سطح ایشون باشه. رویا جانم، خیلی از تماست ممنونم خانم. واقعا خیلی ازت سپاسگزارم و انقدر روشن، انقدر درست به مسائل اشاره میکنی. خب دیگه میپرسین برای چی این کارو میگین؟ اون وای، اون یکی از چرایی ها همینه. خب همینه دیگه. وقتی که شما همچین چیزی رو از یه هموطن 17 ساله میشنوم، بعد وقت میگن در بیرون نخبه است. نه خب واقعا اصلا
و دوستانی که در توییتر فحاشی میکنن بیان گوش کنن این خانم چی داره میگه، این دختر جوان. آقا فضای توییتر رو شما فضای میتونیم آینه جامعه تلقیش کنی؟ نه اصلا خیلی اغراق‌آمیزه فضا. همه چیز دروغه. خیلی 80% دروغه. 80% از همه ورش دروغه. فیلماش دروغه، تصویراش دروغه، سوژه هاش دروغه، خبراش دروغه. ولی خب دیگه یه جاییه که همه احساس میکنن که اونجا باید برن جنگ سیاسی تو توییتر انجام میشه. همینو میخواستم بگم، اون زهر خشمتو اونجا میگیره و خودت اونجا خالی میکنی. تو شما از این حزبای سیاسی که ما در خارج از ایران داریم دوست داد که خیلی از وقتا یوقاتی میکنی عجیب باشون دوست و تعجبم نداره، همه کارشون تو توییتره، بیرون از توییتر هیچ کاری ندارن بکنن. عجیبه دیگه خیلی دیگه اگه خیلی چیزی یه نشستی دارن مثلا در بلژیک، یه شامی با هم میخورن در بلژیک مثلا یه دیداری با آقای فلان در پارلمان آلمان مثلا داره، بعد شما یه جوون 17 ساله رو ببینید چجوری داره صحبت میکنه. یه فضای دیگه است. اصلا توی 4-5 دقیقه مکالمه شکافت قضیه رو برامون. خیلی عزیزی تو دختر و رویاهای ایران زمین این دست دخترها، چقدر شما سرمایه های خوب و نیکی هستید برای ایران و ایرانی و آیندهمون. اجازه بدید آقا من با خانم بهنوش صحبت بکنم، از مشهد بهمون زنگ زدن. خانم بهنوش درود به شما، شبتون آروم. سلام آقا امید، شب شما بخیر. سلام آقای عباسی، درود بر شما، شبتون بخیر. خیلی خوشحالم که با شما صحبت میکنم به عنوان در واقع تأسیس کننده شبکه من و تو در سری قبل از شروع آغاز این دوره جدیدتون هر بار در برنامه امید جان بودین خیلی دلم میخواست باهاتون صحبت بکنم، مخصوصا روزهای آخر، ولی خب دیگه فرصتش پیش نمیومد. به هر حال خیلی خوشوقتم از صحبت کردم با شما و بهتون تبریک میگم به خاطر ایده هایی که داریم، به خاطر عشقی که نسبت به ایران داریم و هموطنان داخل براتون انقدر ارزش دارن و تولید محتوایی که دارین انجام میدین انقدر غنی هست. در مورد گفتگوهایی که دارین امشب میکنین خواستم ضمن تشکر از شما بگم تولید محتوایی که تو این چند سال شده در شبکه شما به تبع چندین برابر نسبت به اینی که ما بشینیم مناظره اصلا نگاه کنیم از سیاستمدارا تونسته آموزش بده به مردم ایران. مستندات که پخش شده در قالب ویدیو انقدر جامع و کامل بوده، انقدر به زبان ساده در واقع نشان داده که اصل ماجرا چی بوده، روند اصلا ایران از بعد از قاجار به چه شکلی بوده، رضاخان بزرگ چی کار کردن، پادشاه بعدی جناب محمد رضا پهلوی چی کار کردن و اینها چیزی نیست که به این زودی از حافظه مردم ایران دیگه پاک بشه. حتی من فکر میکنم خود اون اهالی 57 با دیدن مستندات شما تازه حتی به این نتیجه رسیدن که چه کلاه گشادی سرشون تازه فهمیدن چیکار کردن. سال 57 تازه فهمیدن چیکار کردن. بله دقیقاً تازه فهمیدن چیکار کردن. من دقیقاً توی یکی از مستنداتتون بانو فرح اشاره میکنم به اینی که یکی از اشتباهاتی که ما کردیم این بود که اطلاع رسانی زیادی نکردیم. یعنی اگر که اونها هم مثل از تلویزیون به عنوان وسیله برای پروپاگاندا استفاده می‌کردن و انقدر اطلاع رسانی می‌کردن نسبت به اون چی که داره در ایران در اون گذر زمان که داره راه مدرن شدن رو پیش میگیره، اگر نشون میدادن، اگر که همه اون کارهایی که اتفاق داشت میافتاد از کارخانجات، از
تمام کارآفرینانی مثل آقای آزمایش که شماها امثالی مثل آقای آزمایش، خانواده خسروشاهی، انقدر اینها رو قشنگ معرفی کردیم به مردم ایران و اینکه مردم ایران واقعا به چشمشون دیده بودن که تمام برندها و کارآفرینای ایرانی دیگه محصولاتشون تو بازار نیست و تمام اموالشون چه بلایی سرش اومده و چه جوری مصادره شده به اسم بنیاد مستضعفان، بنیادی که حتی ذره برای همون مستضعفانی که ادعاشو میکرد دیگه الان اصلا ارزشی قائل نیست. انقدر برخوردای زشت میکنن با اهالی که واقعا احتیاج به کمک دارن، افرادی که به گزارش میگیرن برای شبکه شما مثلا در گذشته البته میفرستادن که مثلا دست نیاز دراز کردن به سمت بنیاد مثلا مستضعفان یا کمیته امداد و چه برخوردهای. بله تماسشون پرید، احتمالا مشکل اینترنت بوده. من دانیال هم دارم به عنوان آخرین تماس امشب. آقا بهش می‌خوام فراخوان و بچهای سیاه جامه رو ببینیم و آخرین صحبت شما رو هم بشنویم. دانیال عزیز درود به تو، رو خط برنامه هستی. درود به شما، درود به بنیانگذار مناطق، درود به همه کسایی که ما رو از بچگی به همون یاد دادن، گذشتمون رو به همون نشون دادن، به همون هویت دادن و امید عزیزی که من یادمه شما دو به فرمایشان پشت صحنه که صحبت میکردین کل خانواده ما هر روز قهقه میزدم با این چیز. جوون بودم و جویای نام، ببخشید شرکت کننده ها خیلی قشنگ بود. نه خدا وکیلی، یعنی اندازه شما امید جان و به لطف سخاوتمندی آقای کیوان عباسی عزیز، دوست داشتنی، محترم. یه نکته رو فقط من می‌خواستم باهاتون صحبت کنم. خیلی هم خوشحالم و خیلی هم هیجان زدم که دارم با آقای کیوان عباسی صحبت می‌کنم. یه بحثی در خصوص امنیت گزارشگران مطرح شده بود که یکی میگفتش که تحصیلات رو تار نکنم فلان میکنم ویزار میکنم که من واقعا اصلا حرفشو در واقع قبول ندارم. حالا من اومدم یه پیشنهاد بهتون بدم. شما وقتی ویدیو براتون ارسال میشه از تجمعات و اینا، خودتون به حال یک انسان هستید دیگه، میتونید قشنگ تحلیل کنید. این تصاویر رو خودتون ببینید. اگر ویدیو واقعی بود، یعنی ویدیوی کدر به شما نپرستن که بعد شما حالا بذارین پخش کنی هر چیزی، ولی مثلا رادیو فرد، رادیو اروپای آزاد، اونها هم دقیقا همین کار رو میکنن که خودشون میبینن، بررسی کارشناسی انجام میدن که واقعیت داره و مثلا مکانش کجا، زمانش کیه، اینا بعد خودشون تار میکنن میذارن. خواستم نظرتون راجع به این پیشنهاد چیه؟ خب دوست عزیز، بیایم فکر کنیم که چرا تصویر باید تار بشه. به گفته خب خیلی اینی که هویت کسی که در خیابونن حفظ بشه و دستگیر نشن. حالا من از شما سوال میکنم که یکی که امروز میره توی خیابون، توی تظاهرات یا توی تجمع شرکت میکنه، حالا اولا به فرض بگیریم که یه سری هستن که لباس سیاه پوشیدن و دارن راه میرن، خب اونا که هیچ کار خاصی نکردن، جرمی مرتکب نشدن، ولی اون جرأت رو داشتن که اون لباس رو تنشون کنن و برن تو خیابون و بگن ما هستیم، ما مثل مردم کشورهای مختلف میایم بیرون و راهپیمایی در سکوت میکنیم. حالا به فرض بگیریم که سری دارن شعار میدن. شما من بگین که آیا توی شهرهای ایران دوربین CCTV وجود داره، مدار بسته؟ بله، دوربینای مدار بسته، دوربین که مال دولت هستن، کنترل ترافیک، دوربینای ترافیک ایشون هستن هنوز پای نه با شوربختی نداریم، نه، ولی دارن میشنون قطعا شما رو. مامورایی که لباس شخصی با دوربین دارن فیلم برداری میکنن اونجا، مامورایی که جلو وایسادن و دارن آفیشیلی فیلم میگیرن، بله با یونیفرم وایسادن و روبروتن، و درون هایی که هوا بله 1401 ما درون هم حتی میدیدیم و مردمی که مردم دیگه ای که اونجا وایسادن دارن اون لحظه رو دارن فیلم برداری میکنن. پس این میتونه یه اشتباه باشه که من فکر کنم که اگر من دارم تو خیابون شعار میدم
ویدیوهای من که در تلویزیون‌های ماهواره‌ای میره تار میشه و هویت من محفوظ میمونه. این یک حس دروغه، یعنی یه حسی کاذبه، غلطه، دروغینه. بله. و این کلمش الان به ذهنم نمیرسه کلمه فارسیش. احساس امنیت واهی که بله که معادل انگلیسی هم داره که بله که من الان وایسادم دارم اینجا شلوغ میکنم و یا شعار دارم میدم، ولی خب فیلمی که از من بیرون داره میره این تلویزیون و اون تلویزیون یا اون رادیو داره تار میکنه، پس من الان سیفم. من دلم میخواد که مردم خودشون از هویت خودشون حفاظت بکنن که اون لباس شخصی هم نتونه تصویرشو بگیره. دقیقاً. یعنی بعد مردم اگر دارن کاری انجام میدن که خودشون در اونجا بهتر از من میدونن و از کسی که در خارج از ایران هستن که تا چه حدی میتونن چه کاری رو انجام بدن و چی اون خط قرمز رو گذاشتنه که براشون میتونه دردسر ایجاد بکنه. پس باید از هویت خودشون حفاظت کنن. حتی شما و بعضی میگن که خب این حرفا رو میزنین مردم میترسن. خب نه، این یه واقعیتیه. باید با واقعیت رو روبرو بشن. باید بدونن که وقتی بیرون میرن فقط اون شخص سوم که داره فیلم میگیره که میفرسته برای شبکه ایکس یا شبکه مناتو یا شبکه BBC، اون فقط نیست که داره از من فیلم میگیره، همه دارن از من فیلم میگیرن. بله. و من دارم اعتراضاتمو توی فضای همگانی انجام میدم. این نبوده که من تو اتاق خونم اعتراض بکنم یکی فیلمو بگیره پخش کنه. در اصل اینو بدونین که ما خیلی وقتا فیلمایی هست که اصلا پخش نمی‌کنیم به خاطر همین دلیلی که احساس می‌کنیم ممکنه برای اون شخص خطر داشته باشه. ولی فیلم‌های دیگه‌ای که ما پخش می‌کنیم روی این حسابیه که مردم باید اون بریوری رو ببینن، اون شجاعت رو ببینن، اون دلاوری رو. بله بله. و اینو نمیتونین شما تار کنین و آقا و اون از اون شجاعت از اون شخص بگیرین و بگین که این ترسیده، میترسه که تصویرش بیاد بیرون. شما خیلی مستند دیدی، خیلی هم راجع به انقلاب‌های گوناگون کشورها هم فیلم به من معرفی کردی، هم خودت خوندی، هم دیدی. همه اینا رو من میدونم، اطلاعات در این زمینه خیلی کامله. کدوم انقلابی بوده، کدوم رژیم دیکتاتور از کار افتاده و پایین کشیده شده با اعتراضات یواشکی، با انقلاب‌های پنهانی، با اینکه کسی نفهمه، کسی نبینه، کسی نشناسه، ولی اینو بنزیمش پایین شده؟ اصلا داشتیم تا حالا؟ من ندیدم. ببین ممکنه شبکه‌ای باشن که این پالیسیشونه که تار بکنن و من بازم اینو دارم میگم، چیزی که باید تار بشه یا چیزی که بعد نشون داده نشه نشون داده نخواهد شد هیچ وقت. یادتون باشه ما بردی نداریم از این ویدیو رو پخش کردن. بله. ما فقط در اشتراک میذاریم واقعیتی که داره اتفاق میفته که مردم اینو ببینن با چشمای خودشون. بعضی جاها شما میرین میبینین فیلم ها انقدر تاره که اصلا هیچ چیز قابل محتوا نداره، اصلا نمیتونین بفهمین چیه این، قابل شناسایی نیست. و من فکر میکنم این برای کسی که امروز تصمیم میگیره که بره اون شجاعت رو نشون بده کار اشتباهیه. چون من میدونم اون شخص خودش میدونه داره چی کار میکنه و میدونه چه خطری رو به جون خریده. بله. و اینم باز دارم میگم باید از هویت خودتون مواظبت بکنین. حتی بردن موبایل فون با خودتون توی تظاهرات یا اعتراضات، بازم دارم میگم راه رفتن و لباس سیاه پوشیدن تا جایی که من میدونم جرم نیست. نه خیر. ولی اگر دارین وارد جایی میشین، دری رو میشکنین، شیشه‌ای رو میشکنین، که در اصل خودتون میدونین که در ایران هم دارین زندگی میکنین که اون ممکنه براتون مشکل با چیز باشه، حتی بردن موبایل فون براتون میتونه دردسر باشه و اینو جدی بگیرین. پوشش خودتون رو جدی بگیرین. یادتون باشه وقتی ویدیو هم جایی میفرست بیرون میاد، این ویدیو همه جا میره،
فقط این نیستش که ویدیو برای شبکه من و تو بیاد. بله درسته، تعدادی از ویدیو فقط برای ما میاد، تعدادی دیگه برای BBC میاد، تعدادی برای فقط رو اکس ممکنه باشه و هر کی یه جوری با اینا برخورد بکنه. ولی خب از خودتون بپرسین کی داره اون ویدیو رو پروسس میکنه. آیا ممکنه اون ویدیو دست کسایی بیفته که نباید بیفته؟ پس بازم فقط به خاطر اینکه این ویدیو تار داره میشه و برای همون خیال مردم میتونه راحت باشه، این بس نیست، کافی نیست. It's not enough. بله. من نسخه تار شدهشو پخش میکنم، نسخه اصلیشو چیکار میکنم؟ بله. اون 1000 جا میتونه سر در بیاره. آقا به پایان گفتگومون رسیدیم اندک اندک، اما یه فراخوان داریم که این نسل جوان فرستاده به حضور شما. دوستان بریم فراخوان رو ببینیم، برگردیم نظر شما هم راجع به این فراخوان بدونم و از دوستامون جدا بشیم. رفقا وعده کردیم 30 و 31 شهریور ماه در خیابان‌های سراسر میهن این فراخوان از سمت نسل جوان، نوجوان و ضد در ایران تهیه و منتشر شده. از خون جوانان وطن لاله وطن لاله وطن لاله به نام زن، به نام زندگی، به نام آزادی. در 5مین روز دادخواهیمان آماده ایم که به مناسبت سالگرد خونین ترین روزهای انقلاب مهسا 30 و 31 شهریور در سکوت و لباس سیاه به خیابانها بیاییم. در پیام گذشته‌مان از هموطنان معتقدمان خواستیم که با ما هم قدم شوند برای بخشیدن اعتبار دوباره به دینشان که نظام اسلامی از بنیان ویرانش کرده است. این بار اما روی صحبتمان با معلمان، کارگران و بازنشستگان عزیز است. می‌خواهیم از شما بپرسیم آیا نقطه روشنی در صنعت و فرهنگ و اقتصاد این کشور می‌بینید؟ ما که تا چشممان کار می‌کند سیاهی می‌بینیم و دیگر هیچ. تا کی می‌خواهید همراه با همسنفان خود جدا از مردم دیگر اعتراض کنید و به کوچکترین حقوقتان نرسید؟ ما بدون یکدیگر به رفاه و آسایش و آزادی نمی‌رسیم. نظام اسلامی زیر لگدهای سنگین جنگ و تحریم و خیانت خودی و اقتصاد مرده و خشم مردم در حال جان دادن است. شما هم پیش از آن که مزدوران حکومت بدون تغییر ماهیت و فقط با تغییر نام و ظاهر انقلاب ما را بدزدند و خون فرزندان این خاک را پایمال کنند، در زدن آخرین ضربه به پیکر شومشان کنارمان باشید. به یاد قهرمانان دلاورمان در خیابان و سر مزارهایشان با جامه سیاه به سوی روشنی می رویم. دیدار ما 30 و 31 شهریور به نام مرد میهن آبادی برای زن زندگی آزادی. بله، این فراخوانی بود که چندی پیش به دست ما رسید، دقایقی پیش، و آخرین فرصت پخشش بود که الان پخش کردیم. تو خود ایران ساخته شده، تدوین شده، صداگذاری شده، ما فقط پخش کردیم براتون و این صدای واقعی ایران بود که شنیدید. نظر شما راجع به این فراخوان چی آقا؟ دیگه چیزی که از داخل ایران میاد، ما هیچ سود و بنفیتی از این نداریم. نه خیر. امیدوارم که بقیه هم از این حمایت کنن، دوستانی که در خارج هستن، و این رقابت‌های احمقانه رو بذارن کنار، چون این برای ما نیستش، برای مردم ایران، برای مردم خودشونن، از خودشونه، برای خودشونه. امیدوارم که در داخل همینطور که دفعه پیش استقبال شد ازشون و خودشون دست به دست هم دادن و هیچی مهمتر از خود مردم ایران نیستن که دست به دست بدن. آخر این داستان به خارجی نیست، ربط نداره، این به مردم ایرانه، به همین تک تکی دوستانی که زنگ زدنه. بله. نه به آمریکا ربط داره، نه به اسرائیل ربط داره، نه به عربستان ربط داره. من اینکه ما خودمون بخوایم به اونا ربط بدیم. ما اگه بشینیم آینده‌مون رو میدیم دست خارجی‌ها. این تصمیم خودمونه و همین کارهای کوچیک نشون میده که ما تعدادمون چقدر زیاده.
و امیدوارم که استقبال بشه از اون، همونطور که از اولی شد و ما هم تا هم جایی که بتونیم حمایت کنیم ازش. در صورت من فکر میکنم همین که اول برنامه گفتم، الان توی دوران خیلی خطرناکی برای ایران هستیم. هممون یه وظیفه‌ای داریم، خیلی محتاطانه به همه چی نگاه کنیم، پرسش کنیم. من حتی از خود من و تو میگم، اگر پستی از ما میبینن بپرسن برای چی این پست رو من و تو گذاشته، سوال کنین. اگه کسی چیزی میگه تو برنامه، با خودتون بشینید فکر بکنین، از 2 نفر سوال کنین، برین جستجو بکنین. الان موقعیه که باید هوشمند باشیم هممون به دور و برمون، چون گرگا همه اونجا کمین کردن که میخوان یه تیکه از هر چی بگیرن. بله. و این دست خودمونه، دست کسی دیگه ای نیستش. که بتونیم چقدر حافظ تمامیت ارزیمون باشیم، همه چی دیگه، آیندهمون دست خودمون همه باشه. چی آینده‌ای داشته باشیم که خودمون میخوایم هزینه براش بدیم و بسازیمش. چون تا روزی که ما هزینه ندیم، مجانی دستمون بیاد، دوباره از دستش میدیم. همینطوری که تو تاریخ از قبل 57 از دست دادیم. بله. همه چی مجانی دستمون اومد، همه چی هم مجانی دادیم رفت. برای همون این دفعه نباید این خطا رو بکنیم. بله، خیلی ممنونم ازت کیوان عباسی عزیز و دوست داشتنی، رئیس گلم، و همه دوستانی که ما رو تماشا کردن. رفقا فراموش نکنید وعده ما از فردا آغاز میشه. 30 و 31 شهریور ما 2 روز خونبار رو جمهوری اسلامی برای ملت ایران رقم زد و فرزندانش رو به خاک و خون کشید و در این 2 روز، در 3مین سالگردشون، این مردم ایران هستند که پاسخی قاطع و دندان شکن به حکومت جنایتکار و کودک کش خواهند داد. سپاسگزارم که وقت گرانبهاتون رو در اختیار من و همکارانم قرار دادید و ما رو تماشا کردید. رفقا باورم کنید صادقانه ترین اعتراف زندگیمه، ما غیر از هم کسی رو نداریم. دست همو محکم بگیرید و ول نکنید. تا درودی دیگر، بدرود. خسته نباشید. آقا خسته نباشید. چطور بودم آقا؟